سلام و عرض ادب خدمت دوستای عزیزم. مهسا هستم، راویه دک شما. افتخار این دارم که با 10 تا پروپلیر جذاب قرار بازیم ران شه. امیدوارم بازی قشنگی داشته باشه، حال دلتون خوب باشه، تو هر سایدم هستین بهتون خوش بگذره. بچه من دو تا نکته کوچیک خدمتتون عرض کنم. این دومین بازی شما در این تورنمنت جذاب. امیدوارم همتون به اون چی که دوست دارید برسید. آرزوی موفقیت برای همتون میکنم. از ادبیات تخریبی چکشی استفاده کنید، با هر سایدی کیک میشین. ارزم به حضورتون که به نقشاتون نزدیک بشی من با هر سایدی کیکتون میکنم. اسنایپر کاراگاه تک تارگت استقلال مثبتش رو میتونه بکوبه، ولی با فک عدد نشون بده گردن بگیره بدون فک کیک میشه. پزشک کسی رو سیو بده بگه فلانی شهروند قطعی از بازی کیک میشه. زره پوش هم میتونه سایت بگیره هم میتونه گردن بگیره. به هیچ عنوان نمیتونه از بازی شل کنه. قلدر بازی کنه دو نفر به نقشش برسن از بازی کیک میشه. من تا 5 ثانیه دیگه بهتون نقش میدم. همه تصاویر بسته لطفا. همه تصاویرتون رو ببندین. من تا 5 ثانیه دیگه بچه بهتون نقش میدم. 5 4 3 2 1. لطفا نقشاتون رو تایید کنین. دو سه چهار پنج شش هفت هشت. 2 نفر دیگه لطفا نقشاتون رو تایید کنین. یسنا، هدا، آقای محمد رضا، رؤوف، حسین، پارتیزان، براد، مهدی، فراز، آقای ساشا. ساشا جان لطفا نقشتو تایید کن. مرسی. Eyes on me, live life of a thug nigga until the day I die. Live life of a boss player, all eyes on me. Live life of a thug nigga until the day I die. Live life of a boss player, it's even getting hot. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, it's even getting hot. لطفا همه تصویر بدین. خب آقای پارتیزان تصویر بده. ترن معرفه 1 دقیقه است. مایک در اختیار رؤوف عزیز. بفرما خواهش میکنم. سلام بچه ها، خوشحالم در خدمتتون هستم. رؤوفم، شهروند بازی، مهمترین فکت بازی، عشق و همتون. از مافیا استار در خدمتتونم. بچه ها، من اگر تارگت نزدم برای کسی قطعی میشم مافیا، قطعی مافیا میشم. مرسی بچه ها. پس برآینده من بذارید فردا اگه قابل بودین من شهروندم، فردا اجماع بگیرم. حالا با هم فکری اوکی، تارگتی نمیزنم. بچه ها، فراز رو من ولش میکنم. کسی میتونه فراز رو هماهنگ کنه؟ فراز با خودتون، اصلا نمیخوام به فراز فکر کنم. آره اصلا نمیخوام به فراز فکر کنم. فراز برای شما، من 8 تای دیگر رو سرچ میکنم، حتما برآیند فردا میدم. اه، توی چند تا بازی من تورنمنت 4 5 تا بازی شرکت کردم و این بوده که مافیا گرفتم ولی با دیالوگ خودم رو کشیدم عقب. خب مرسی. ولی میخوام سایدم در بیاد. آره اونایی که بازی کردن میدونن، ولی میخوام سایدم امروز در بیاد. میخوام پوینت یا شهروند. متشکرم آقای حسین. آقا عرض ادب و احترام، خیلی خوشحالم دارم باهاتون بازی میکنم. از گرداننده بابت ران تشکر میکنم و از داور تشکر میکنم بابت وقتی که میذارم. ببین شماره یک به نظرم مشکوکی به خاطر سوالی که پرسیدی تو بازی. ما اگه به شما تارگت نزنیم، مثلا 9 نفر به شما تو بازی شهروند میتونی مافیا پیدا کنی سایت تو باز کنی؟ نه دیگه.
از کارت که جالب بود تو زنم مشکوک. آقا اینجوری بگم که این بازی میتونید منو سر الکس فرگوسن صدا کنید، چون همیشه دوست داشتم. سلام، خوش اومد قربونت. یه دقیقه اجازه بدید. آره آره قربون شهرم. این 10 دقیقه دیگه. 7:51. آره دیگه. مرسی. آقا من عوض میخوام یه 10 ثانیه ببندم. ببند. تو این بازی میتونید به هم بگید سر الکس فرگوسن، چون قراره یه تیم ببندم که شامل یه دروازه‌بان باشه، یه مدافع باشه، یه هافبک. من کوچ کنم، مهاجم نمیخوام تو بازی. سه تاشون. چکرم. مرسی خانم یسنا. سلام دوستان، اسم من یسناست. خوشحالم باهاتون بازی میکنم. با آقای حسین، آقای برات، آقای محمد رضا و خانم هدا برای بار اول بازی میکنم. قطعا افتخارش برای من، ازتون بازی یاد میگیرم. ببین، رؤوف گفته من میذارم برایم، فردا بهت برایند میدم سایدم رو باز کنی. آقای حسین چه کاری بود رفتی بهش گفتی اینجوری مشغول؟ خودت هم که چیز خاصی نگفتی. پس اگر قبل از من مشکوکی داشته باشم خود شمایی. قطعا رؤوف کمکت میکنم سایدتو باز کنی. گفتی برایند خوب میدی دیگه، سایدتو باز میکنم برات حتما. این تو این بازی خودم شهروندم، قرار نیست شهروندا رو اذیت کنم. به شهروندیتون برسم با دستتون بازی میکنم. تو این بازی مهدی دهباشی و دای ساشا شهروند باشم قطعا وین وین شهرونده. حتی چی آقای فرز فهمیدی مهدی دهباشی رو گردن بگیری؟ حرفاتو گوش میکنم. من براش آرزوی شهروندی کردم. قبل از من اگر مافیایی باشه همین شماره 2 به نظرم خیلی مرسی مشکوک. آقای برات. این دوستان مرسی از خانم مهسا بابت روایت. خیلی خوشحالم دارم باهاتون بازی می‌کنم. امیدوارم بازی خوب باشه. مخلصم. ببین خانم یسنا، به نظرم کار اشتباه بود اگه شهروند بودی. من خود مافیایی دارم. لایک 8 پارتیزان برای سایت پاس کردن را خیلی برام مشهورتر از ترنای شما بود که لایک داد که شما یک سایتش رو باز کنه. ببین سناریو مذاکره است. یا مافیای ساده اول نقشش اینه که بیاد یک شهروند پوش کنه، فردا خودش بره. نمیتونم یکم دیگه سایت بندی نیست که بین سایت باز باشه. مافیا به مافیا نیست. پس با این روند اگه بخوام بریم جلو شهروندی بازی. من قبل خودم خانم یسنا با کاوری که با مهدی و داریوش کرد مشکوک بود و با کارت شماره یک شماره یک چیزی نگفت به شهروند. آره چیزی نگفت به شهروند. مشکوک بودی خانم یسنا. من به نظرم هشتم مافیاست. برام سلام. فرازم خیلی خوشحالم با تو بازی میکنم. بازی خوبی داشته باشین. ببین قبل خودم اگه مافیا باشه، ببین رؤوف مگه تو نمیگی میخوایم با چی گفتی، با خرد جمعی میخوای فردا سایت تو باز کنی؟ کمک هم میخوای دیگه. خرد جمعی سایت تو رو باز نمیکنه که. خرد جمعی بین تو و تارگت تو بازی تعیین میکنه که تو مافیا یا تارگت تو بازی مافیا است. پس خرد جمعی نمیتونه به فکر تو کمک کنه. یک. دو، ببین این لاکی که پارتیزان داد آقای شما چهار، فکر کنم به این بودیش که رؤوف گفت با من کاری نداره، پارتیزان گفت ساید منو باز میکنه. این پارتیزان گفت من میتونم فرازو در بیارم. فکر کنم لاکی به خاطر اون بود. من اینو دیدم. پارتیزان از شورت بالا. قبل من مافیا باشه به نظرم یه دور است. واسه شو بخواید تو بازی شهروندم تاید من نزنید. مهدی باشی شو تو بازی مافیاست. شو دک مافیاست مهدی باشی. اشتاق کن اولین خنده رو گرفتم. خدا رو شکر. مرسی نکست. متشکرم. مهدی. سلام بچه، اسمم مهدی، خیلی خوشم. برات که مافیا بود. ببین برات جان عزیز من، سه چرا مگه شما به مافیا یک رسیدی؟ این سه به یک گفت شهروند، تهش خود نگفتی چرا یک شهروند نیست یا مافیا نیست که استاد؟ چی بود یک برات؟ نگفتی؟ شما گفتی چون به شهروندی یک زود رسیدی مافیایی. خب یک چی بود؟ یک حرف مشکوک یک شما. حرف مشکوک شماره یک آقای برات برای شما چی بود؟ خب چرا نباید سه به شهروندی یک میرسید؟ دلیلشو بیان نکردی چرا سه برات شهروند نیست. این نکته اول. آقای حسین، شما سر الکس فرگوسن میخوای باشی؟ والا سر الکس فرگوسن تو بازی که بود تا دقیقه 98 آدامس میجوید بازی رو دقت میکرد. شما داری با یکی دیگه صحبت میکنی، واسه ما میخوای کاری بکنی؟ مدافع هافبک میانی میچینی؟
به نظرم تو 4 مافیا بود. به نظرم برات مافیا بود. من این آقای محمد رضا بعد خودم اکتی مافیا بود، پارتیزانم اکتی شهروند بود. یعنی من احساس میکنم 1 3 5 8 شهروندن. مافیا آخرم با تو 9 باشه. آقا سلام، خوشحالم دارم کنارتون بازی میکنم. اسم من محمد رضاست. خب آیس، این پنجه چی؟ پنجه واسط آدام خرسی بود؟ گفت از اول ترنش گفت که من میخوام شیشو تارگت بکنم. خب برو تارگتش بکن دیگه. فکت آقا سیت شماره 4 میدونی چیه؟ هم فکت شهروندی داره، هم آقای براد هم فکت مافیایی داره. من 1000 بار باش بازی کردم. آقای براد با کارت مافیایی نمیاد سیت یکی که موزه خواسته، موزه بازی خواسته بخواد تارگت بکنه. این فکت شهروندیش. فکت مافیاییش اینه که روی کارت 8 مجهول که هنوز صحبت نکرده داره 1 و 8 رو تارگت میکنه. متوجه این؟ از این. بخوای اسم من، ببین اسم من عوض کردم. خب اسم من مای نیمیز گاده، من خودم. خب گول تو رو دیگه نمیخورم آقای سید شماره 6. خب فردا ترن یک میری، میگی که سراجیان ببخشید وگرنه خودم گردنت میگیرم. متوجه یا نه؟ به نظر من برات اینو حالا فکتم پاشو دیباگ بکن. من همین دیگه شیشو دارم. فشار روی 2 هم نمیذارم، مرسی. یعنی میخوام برعکس خودت برم تو شما. متشکرم. آقای پارتیزان. سلام بچه‌ها، پارتیزانم. عشق میکنم باهاتون بازی میکنم. آقای رؤوف، 7 تا شهروند بخوری بهت میگم شهر. نمیذارم کسی به تو بگه، بلا بگه، گردنش میگیرم. این از این. کسی مشکلی داره الان بگه. رؤوف حتما شهروندت میگه. حتما شهروندت میگه. آقای شماره 2، یه دروازه‌بان میخوای، یه دفاع میخوای، یه مهاجم دیگه، درست داداش؟ خب گادفادر دام و مافیا ساده. تو 7 تا چین شهروند مگه نیستی عمو؟ تو 7 تا چین بچینی که. چین 43 نفره است دکتر. برات از کجا فهمیدین شماره 6 شهرونده به تارگت زده؟ از اونجایی که 7 گردنش گرفته. بین 3 و 4 مافیا هست، 2 سیف. به رؤوف نمیذارم تارگت بزنی، یعنی گردن میگیرم میکنم بیرون. مدیده باشه به نظرم شهروند میتونه باشه. اوت ساید بی خود شهروند نمیکنه. مگر که منو شهروند تپان در نظر گرفته باشه که با سابقه مافیا این بعید میدونم شهروند تپانی باشه. مرسی. این جمله هم ببندم. خود شهروند شد، یعنی کارت مافیا برو با گاد صحبت کن. شهروند شد. من شهروندم، دوست دارم شهروند باشی. متشکرم. نکست. مرسی. خدا. دوستان سلام، من هدام. خوشحالم که با همتون بازی میکنم. قربونه با این خنده قشنگت مهدی دلخوشی. ولی نمیخوام بهت بگم شهروند پارتیزان. من همه کارایو برای تو کردم، یعنی من همه اکتام با توی. اصلا لازم بود این دیالوگو با من بکنی؟ لازم نبود این دیالوگو با من بکنی. این رفتارت عجیب غریب بود. آقای برات، یه نفر موضع تو رو اینجوری اوورده پایین، به مافیایش دیسلایک میدی، اصلا اهمیتی دیگه برام نداره. مهدی دهباشی لبیک، این آقای 4 بره میره، چون ماها ذهنیتون نسبت به رفتار مهدی دهباشی مشکوک. تو داری دیسلایک میدی به مافیاش. خب این چه رفتاری؟ خب محمد رضا تو هم نخند، تو بهش گفتی حتما شهروند، تو به این برات گفتی حتما شهروند دیگه، براش فکت شهروندی آوردی، بهش گفتی شهروند، خودش پذیرفته کسی که تارگتش میکنه مافیاست، موزه مافیا نیست، موزه رو بهش باخته. آقای فراد، شما که رفتارات اصلا استاندارد نبود، اجازه بازی به آقای شماره 1 ندادی، همش با رفتارات رفتی نذاشته. خب تو این بازی تورنمنته، پلی سیت شماره که نه سخت‌ترین سیتیه که باید بازی رو ران کنه. به نظر این رفتار شما رفتار استاندارد نبود، ترن خوبی نبود. متشکرم. مرسی. دایساشا. اگر بر جای من غیری گزیند دوست، حاکم اوست. حرامم باد اگر من جان به جای دوست بگزینم. امیدوارم حال دل همتون خوب باشه. مهسا جان مرسی بازی روایت میکنید، داورها، و تشکر میکنم از رفقام تو گروه مافیا استار که این تورنمنت رو راه انداختن همه کنار هم باشیم. رؤوف چه مافیا چه شهروند شجاعت اینو داره که گفته میخوام سایدم در توی تورنمنت، پس بهش احترام میذاریم. یک روزه های شماره 8 بهش احترام میذاریم، این شهامت رو داشت. من دارم فکر میکنم سر الکس فرگوسن
با پیتر اشمایکل، گری نویل و نهایتا رویکین میخواد به چه نتیجه‌ای برسه؟ نهایتا تا وسط زمین میرسید. هنر تیمی که مثلا یورک و اندی کول و مثلا رایان گیگز رو داشت توی هجومش بود، شما اینو نخواست. به نظر من میتونی مافیا باشی با یه ذهنیتی اومدی که بازی رو دفاع نگه داری. ذهنیتت تو بود. آقای شماره 4 به نظر مافیاست. آقای برات چرا باید یسنا مافیا باشه؟ یسنا یه آرزو شهروندی واسه 2 نفر کرده، فرصت هم داده کسی که خواسته سایدش باز بشه. اونجا مشکوک. مهدی دهباشی به شهروند باشه میتونه فقط مسیرش رو بره به سمت 7 فردا. تو 7 و مهدی دهباشی میتونه مافیا باشه. تو 7 و مهدی دهباشی حتما میتونه مافیا باشه. ببین آقای پارتیزان، تو تورنمنت هر چی باشه من دارم میگم احترام میذارم به شماره 1. فردا با آدز بالا قویش میکنم، ولی یک خطا میتونه داشته باشه. یک خطا میتونه داشته باشه. 7 تا خطا نمیتونه داشته. ما اصلا به 7 نمیرسه تو این بازی. هیچ نفر نمیتونه به 7 برسه تو این بازی. عدد زیاد. فراز فکر متشکرم. کنم شهروند شد. مرسی. صحبت‌های جذاب و دوست داشتنیتون شنیدیم. میریم برای شب جذاب معرفه. تصاویر زیباتون رو لطفاً ببندین. شهر ما به خواب میره. تصاویر بسته. لطفاً مواظب مایک و تصویرتون تو فاز شب باشید. اگر باز بشه با هر سایدی کیک میشید. لینک گروه مافیایی ساخته شد. دوستان مافیایی جوین بشین. 1 دقیقه همدیگر رو بشناسید. قلب تو قلب پرنده، پوست تما پوست شیر، زندون تنو رها کن ای پرنده پر بگیر. اونور جنگل تن سبز، پشت دشت سر به دامن، اونور روزای تاریک، پشت نیم شبای روشن، برای باور بودن جایی شاید باشه، شاید برای لمس تن عشق کسی باید باشه، باید که سر خستگیاتو به روی سینه بگیره، برای دل با پسیحات واسه سادگیت متشکرم. گروه مافیایی لطفاً دیگه چت نکنید. با اعلام من 3 2 1 روز میشه و شهر بیدار. لطفاً همه تصویر بدید. مرسی. رؤوف جان مایک در اختیار شما. تایم 50 40. چالش رو سر دست بدید. بفرمایید. چالش میدم به 6. آره 6 بعد من صحبت کن. بچه‌ها نگاه کنید، کسی از شماره 2 بازی توقع نداشت که بیاد بازی رو کنه. یه شماره 4 معتقده که احتمال داره یه مافیا ساده توی بازی باشه که بخواد یه نفر رو پوش کنه، فردا شو بشه یه مافیا ساده بده بیرون. درسته؟ پس تو اشتباهی قرار نیست رفع کنی که یعنی برای تو چیز بدی نیست. چرا این شماره 2 برات هیچی بوده؟ شماره 2 گفته من سرالکم، میخوام 4 نفر رو بکنم امروز، برم چشامو ببینم، فردا بیام ببینم 2 نفر رو بکنم شهروند، 1 نفر رو بخورم. این 2 چی بوده که مافیا ساده برای تو نبوده مرسی. که من موضوع میخواستم 2 به ساید من میره بیرون. توی 1 و 2 تارگت خورده دیگه، توی 1 و 2 تارگت خورده. سیتی متشکرم. مهدی.
اول بگم که هدا جا من توقع داشتم آقای محمد رضا رو تحلیل کنی، چون تو رو بازی شناخت داری. آقا محمد رضا تنش چی فرمود مهدی من گول تو رو نمیخورم. آدم گول چه کسی رو نمیخوره؟ گول کسی رو نمیخوره که نصف راهش 80% راهش باش یکی باشه، به خودش مشکوک باشه دیگه. آقا هم 4 رو شهرونداش هم 2 رو شهرونداش. شما مسیرت گردنگیری من ترن معارفه بود، گول منو نمیخوری؟ چه گول منو نمیخوری؟ چرا گول منو نمیخوری داداش؟ تو که تو تارگت من شهروند داشتی. شما که مثلا مافیا بودی، من خدا توقع داشتم محمد رضا رو تحلیل. آقای حسین. چالش کی میخواد بچه؟ اجازه بده بدم آقای پارتیزان بعد از من صحبت. حالا فهمیدید لباد یک رو تو بازی کاور کنه دو فهم. این یک تو بازی چیزی که از بازی فهمید هر کی تو بازی کاورش کرد شهروند. یه نفر موردش تو بازی بود پای مافیا تو گردنش بگیر، باز میخواد کاورش کنید. از الان به بعد کسی بخواد یک تو بازی کاور کنه که یا میگم باکسشون مافیا یا میگم آگاهی یک تو بازی شهر. یکی از ببین شماره 6 عزیزم، من مشکوکم چون آدانس نمیجام و برام مشتری اومد. حرفت که ایراد داره. شماره 8 هم دونه چالش شدن به نظر مافیایی. یه 10 ثانیه اجازه بده من ببندم فعلا. تو رفتی مسیری تو بازی کاور کردی در حالی که معارفه ما اصلا مسیر نداریم تو بازی عزیزم. متشکرم. شماره 8 آقای پارتیزان. این آقای شماره 2، شما اگه شهروند بازی بودی این یک پاورش خودش تو 4 امروز پاورش تو 4 بود، شما نبودا. تو بازی رو از بیس مافیا کسی داری شرکت بشی، چرا دیگه نگفت 2؟ چرا 4 نه 4 چرا 2 رو ندیدی دیگه؟ پاور اصلیشو مهدی گذاشت اون دیگه. ببین از نظر من بین 2 4 3 7 چین نشست، یه دونتون شهروند. یعنی من 9 و 10 و شهروند دارم، مهدی دباشی رو شهروند دارم، رؤوف شهروند دارم، رؤوف توشون حتما شهروند دارم. گوش میکنی؟ پس آقای شماره 2، از نظر شما هر کسی که به شما ترن معارف تارگت زده مافیاست. مرسی. شما با شهروندی هستی که تو جیبات طلا داری دیگه. متشکرم. یاسنا. هدا بعد از من صحبت کن. صدا میاد؟ بعد از من صحبت کن. نه آقای پارتیزان اشتباه میشنوی حرفا رو. امروز رئوف گفت میخوام 2 رو بکنم بیرون، نگفت 4. بعد آقای برات من کسی رو شهروند نکردم، گفتم رؤوف و سایدش رو باز میکنم، برگردش رو نگاه میکنم. آرزو شهروندی کردم برای مهدی دهپاشی دایش ساشا، بهشون نگفتم شهروند، حتی حرف نزده بودم بفهمم شهروندن یا مافیا. این از این. پارتیزان داداش به نظرم اصلا شهروند نیستی یا تو رؤوف رو شهروند داری. من کسی بودم که گفتم به شهروند تو میخوام قدرت بدم، دستش میخوام بشم. فهمیدی منو بذاری تو چین مافیایی؟ تو 2 3 4 7 سه تا مافیاست. اوکی چین 2 4 7 رو بزن چون من شهروندم. این صحبت ها 7 تا اینی که گفتی مهدی ده باشی با ازش معذرت خواهی کنی کیه؟ من نمیشناسم. متشکرم. خدا. ببین مهدی جان، میدونی توی ذهنیت من نسبت به محمد رضا چی بود؟ فکت هیستوری اوورد. تنها کسی که گول تو رو نخورده بود همین محمد رضا بود. تو بازی قبلی همه سرشو کرد تو رو بازی بکن، اصلا گول تو نخورده بود، گفته بود من دیگه گول تو نمیخورم. ولی من خورده بهش گرفته بودم. ما تو معارفه بهش گفتم مشکوک ترین آقای برات. من راجع به محمد رضا اظهار نظر کردم، سرجمم 4 5 تا بازی بیشتر بهش نکردم، ولی ادعا میشه که رو شناخت دارم این ادعا رو. ولی میگم بین تو محمد رضا سایده، چون به من مسیر دادی که محمد رضا تارگت کنم. محمد رضا ورود نمیکنه تو بازی، نمیدونم چرا فقط با خنده خنده داره رد میکنه، فعلا داره میشربه بهت. ببین آقای دو رو من نمیخوام بهش تارگت بزنم، نمیخوام آقای دو رو بهش تارگت، به نظرم پارتیزان شهروند نیست. متشکرم. مرسی. صبر کنید، یک نفر پرید از لیگ. آقای محمد رضا. محمد رضا جان تصویر بده لطفا عزیزم. مرسی. آقای برات ترن شماست. چالش بذار رؤوف بعد من صحبت کنه. بعد من صحبت. ببین آیه شماره 8، شما دیروز گفتید تو 3 و 4 مافیاست دیگه، درسته؟ دو رو دیگه تحلیل نکرده بود دیگه. من اینو شنیدم.
شما باید صبر می‌کردید 3 و 4 مشکوک معرفت صحبت کنن بعد چالش بگیری دیگه. بفر اینا اگه مافیا شدن شب با کی چش باز کردن قبل خودشون بعد خودشون. اینکه داره میگی تو 2 3 4 7 چه نشسته داشت من شهروندم. هر کدوم از اینا میخوای تارگت کنی برو باهاش سایت بگیر. میگم سایت بین خودتون یکی است. رئوف گفت من سایدم با دو. رئوف 4 نشون داده با دست گفتی خانم یاسر گفت آره گفت 2 رو میخوام بدم بیرون. آره گفت اصلا اسم من نیاره. ببین آیه رؤوف مرسی. عزیز من آیا میدونی باشی من تارگت زدم شماره گفتم با نقش مافیایی ساده میتونه بره سایت ببنده یک شهروند رو پوش کنه من شماره یک رو تارگت چکرم آقای آی رؤوف. براد من شما رو دعوت به همکاری کردم با فکتی خود رو درباره مافیا ساده. اوکی اگه مافیا ساده میخوای فقط دور تارگت کن. این یک. دو نفر توی بازی 57 بازی فقط حمله به جلو داشتن. اونو مدیده باشی میتونه توی فرد چیز کنه هماهنگ کنه. آی شماره دو امروز بازی 8 9 10 بازی به من گفتن شهروند. این 4 تا از دروازه‌بان حملهش درسته. کی دیگه میخوای بکنی شهروندایی که میخوای بذاری دروازه آی مهدی دیگه باشی داری بهش تارگت میزنی شماره 3 که هیچ بد نمیگه شماره 4 شماره 6 شماره 7 امروز فقط دو به ساید من از بازی خروج پیدا میکنه اسنایپر هم نمیزنه فردا اگه شهروند خوب فردا من شهروند متشکرم. فراز ترن شماست. چالش درستش نمیخواد چالشو قد شد میدم به شماره 7 صحبت کن. آقای برات عزیزم یه سیت شماره 8 بلند شده گفته توی 2 3 4 7 چینه. چرا خودتون رو میکشید عقب تارگتش نمیکنید؟ میترسید مگه از کارتش؟ مگه از کارتش میترسید؟ خب تارگت خانم دیسلایک چرا؟ تارگتش بکن. تارگت بکن. معتقده روز یک فهمیده توی 2 3 4 7 چین تارگتش بکن دیگه. فکت شهروندی سیت شماره 6 چی بود؟ سیت شماره 6 دیروز دک قبلی 8 نفر براش آرزو شهروندی کردن. بعد آقا دان مافیا از آب در اومد. من گول نمیخورم. اکتی منو مافیا داشتی اکتی چی بود؟ امروز فقط آقای سیت شماره 2 سیت 1 شهروندی تو میخوای ثابت کنی فقط ساید من آقای متشکرم. فراز. ببین تو نمیتونی به شماره 4 مسیر بدی بگی بین 2 و 8 تو بازی تارگت بزنه بعد به یکی که با 2 ساید گرفته بگی که بیا ساید من رو تو بازی باز کن. پس تو بازی مشکوکی دیگه. این یک. دو اینکه ببین الان کل کسی که تو بازی هست صحبت کردن من یه دونه تارگت هم نخوردم. منم مافیاشم تو بازی زرگیری هست پس من تو بازی شهروندم. این که قطعی شهروندی منه که یه نفر تو هم تارگت من نکرد. ببین پاریسان تو معارفه گفتی 2 تو بازی مشکوکه بین 3 و 4 تو بازی مافیاست خدا هم به نظر تو بازی شهروند درسته. خب مگه تو 2 تا مافیا نداری بین 3 و 4 دوبلی با هم مافیا داشتی دیگه. هفتم تو مرسی. بازی که دیروز صحبت کردیم اون چالش گرفتی هوا تارگت کردی. من به نظر بین 2 7 8 اینا تو بازی مافیا هست. متشکرم. مهدی. برو دایی ساشا صحبت کن. دم شما گرم همینی که میخواستم فراز. خب ببین من اجالتا فراز و شهروند میذارم رؤوف هم شهروند میذارم. امروز خروجی درست آقای شماره 7. آقای شماره 7 شما خودت تو متهمین شماره 8 بازی هستی. شما خودت جز متهمین شماره 8 چرا به 4 میگی اونو تارگت کن؟ خودت بسم الله بکنش از دک بیرون. بسم الله. خودت نه اصلا نباید اینقدر توضیح بدی. شما باید میرفتی 4 رو مجاب میکردی که باهات بیاد رأی بده. شما فقط داری 4 رو میکوبی که چرا نرفتی اینجا تارگت کنی. انقدر آگاهی که دیگه پارتیزان میتونه مافیا باشه. مرسی. داداش تایمت نیومد چیشیه تو تایمت می‌خواستی بگی ساید تو 6 رو باز کنن کی می‌خواستی درباره 8 صحبت کنی؟ نکته اول. نکته دوم تو خود دو رو شهروند داری تو این چارگانه پس دو تا شهروندی دو هفت شهروندی در نهایت تو سوچار مافیا وجود داره 8 رو گردن بگیر. آقای شما حسین جان شهروند بود ترن شهروند صحبت کرد گفت 1 مافیاست 8 مافیاست. قرار بود 3 تا برامون شهروند معرفی کنه 3 تا تیم شهروندیشو بچینه نصف تیم شهروندی نچید تو بازی. من که نمیگم 2 7 باکسن یا هرچی تو 2 7 حتما موافق اینجا هم رأی 1 میدم. ببین فراد از این خبرا نیست که شهروند باشی اینجا دوتا مافیا باشه تو شهروندی این خبرا نیست. مرسی. حواسم بهت هست نه که تو خیلی آدم شهروند تارگت کنی از یار میفروشی دیگه. متشکرم. محمد رضا. ترن شماست. چالش کی چالش میخواد؟ آقا بیا خانم سیت شماره 3 بیا صحبت کن بعد از من.
خب آیه سیت شماره 8 عزیزم، من که گفتم که شما باید میرفتین سیت 8 رو تارگت میکردین دیگه. آیه سیت شماره 10 عزیزم، یه سیت 7 من تایمم تمام شد، یه سیت 5 معتقد دارن زرگری میزنن. یعنی کی الان داره زرگری میزنه؟ 1 با 2 داره زرگری میزنه، نمیدونم من با 6 دارم زرگری میزنم، کی داره زرگری میزنه عزیزم؟ معتقدی که 5 مافیاست. یا آقای سید شماره 8 خب گفته که آقا چین توی 2 3 4 7 اینا تارگت خوردن، نمیرن تارگت بکنن دیگه. من چند نفر رو میتونم چند نفر میتونم سایت بگیرم آقای ساشا عزیز دلم؟ یه نفر دیگه، هر روز یه نفر. آقای مهدی به سایت من از بازی خروج پیدا میکنه. من متشکرم. خدا داشت من که تارگتش کردم، فکتم الان براش میارم، بعد میخوای مهدی دهباشی رو بکنی بیرون، فکت نمیشنوم از زبونت. آقای پارتیزان چیکار کرده؟ از سیت شماره 2 چالش گرفته، قبل از اینکه 3 4 7 وارد بازی بشن آقا فهمیده تو 2 3 4 7 چین نشسته. نهایتا صحبت های 2 رو شنیدی. چرا به سایدی که رؤوف با 2 گرفته رسیدگی نمیشه؟ سایت گرفته با شهروند، رؤوف شهروند، 2 شهرونده که رؤوف سایت گرفته، هیچ دخالتی اونجا نمیشه. من خودم پارتیزان مستقلا مافیا دارم. متشکرم. پارتیزان ترن شماست. داداشم برای شماره 2 بعد از من صحبت کنه. تو خانم شماره 3 تو الان منو مستقلا مافیا داری دیگه، درسته؟ من دارم به یکی شهروند پاور میدم 2 رو بکنم بیرون دیگه. چرا نمیگه سر 1 و 2 رسیدگی نمیشه؟ مستقلا بیا با من سایت بگیری. بعد مگه تو نگفتی؟ من با من دیالوگ نکردی؟ گفتی من تو چالشمو که شنیده بودی، فهمیده بودی، گفتی بودی من شهروندم، بیا برو 4 و 7 بکن بیرون. من یه فکتی میارم لایه 1 مذاکره است. آیه شماره 1 شهروند مافیا داره پاور میذاره روی یه نفر، درسته؟ مافیا باشه یه دونه تارگت از یار میخوره، بالاخره فردا قراره بره دیگه، درسته یا نه؟ کسی این فکت رو میتونه نقض کنه؟ فردا قراره بره. آقای رؤوف شهروند رفت، قراره فردا بره. اون کسی که به رؤوف تارگت زد دستشو بیاره بالا من ببینم. یه نفر صفر. نه 4 شما تارگت زدی به آقای رؤوف، قراره 1 بدی بهش آقای برا. مرسی. مثلا امروز آقا 2 به سایت شماره 1 از بازی خارج میشه. خامی است. درسته؟ مرسی. عزیزم یکی فکت شهروندی من بود، کسی بیک تو بازی تارگت نزد که من از یک تو می‌خواستم شهروند فکت شهروندی ما وقت خود تو ذهن بگی یک تو بازی شهروند در نظر من شهروند داره میکنه، تو بازی میشه مافیا دیگه. ببینید که عجیب بود. این شماره 8 به نظر می فکت دیگه هم داره. تو معرفت فهمیده تو 1 3 5 8 چین مافیا نشسته، تو بلند شدی چالش تو 9 و 10 به نظرم شهروند است. خب کیمون چین بلند شو بزن، شما سایت باز کنید تو بازی. تو پوزیشن چین چه چین تو باز می‌زنی؟ 8 که تو بازی با اینتر شو کرد تو بازی مافیا. مرسی. 7 که تو بازی خودم خواب یه 10 تا آقا چالش بده به من. متشکرم. خدا. من چالشمو یسنا به چالش رسید الان دیگه. بذار من بدم 2 حرفاشو ادامه بده. بذار من بدم 2 حرفاشو ادامه بده. گوش بده آقا، 7 هم تو بازی قرار کاورش کنم، حتما شهرونده تو بازی. تو سناریو که اسنایپر آت نداره یکی بخواد اینجوری سایت بگیره اسنایپر تو بازی 7 هم تو بازی کاورش میکنم. این شماره یه مسیر برات میذارم داداش. این 8 کارت مافیا میگه تو شهروندی، من تو بازی شهروندم. به 8 تو بازی بعد رای 8 از بازی بره بیرون. اگه باکس تو بازی مافیا بده من تو بازی پوش کنه تموم شد. دیتا شهروندی من که 8 تو بازی ان شاء الله وارد هم تو بازی متوجه شد. اوکیه تمام. مرسی. پارتیزان تو مسیرت فقط محمد رضا شماره 7 بودا، چون که بهت گفت 8 بره، دورم داره 2 دسته دیسلایک میده به مافیاش. من چون محمد رضا رو مشروط دارم میگم تو پارتیزان حتما شهرونده. مهدی حتما شهرونده. امروز محمد رضا بره بازی بیرون بخونه شهروند، فردا تو میری ها، حتما میری مهدی دهباشی ها. آقای فراز شما شماره 1تون چی شد؟ دیروز یه دونه مافیا دستگیر کرده شما که امروز هیچ تحلیل راجعش نداری. به این اعتماد به نفسم رسیدی که حتما شهروندی. چرا حتما چرا برای خود فکر شهروندی آوردی وقتی تارگت نمی‌خوردی؟ نه من به این رفتارا قرار نیست، من پلنگ‌تر از این حرفام. به این رفتارا قرار نیست بگم شهروند، اصلا قرار نیست به این رفتارای تو بگم شهروند. آقا پارتیزان مسیراشو تو بازی نمیره. مهدی امروز میخواد 7 تا بکنه بیرون دیگه. مهدی میخواد 7 تا بکنه بیرون امروز به محمد. متشکرم. مرسی. دایی ساشا ترن شماست.
شماره 4 آقای برات صحبت کن برات. مرسی. ببین خانم خدا، این شماره یک رو داری میگی خودت تو باید فقط شماره یک رو تارگت کنی دیگه. دیالوگ اصلا من نمیدونم چرا با یک داری دیالوگ می‌کنی. یک فقط فهمید تو مافیایی، فقط فهمیده تو مافیایی. حالا اون اگه شهروند باشه کسایی که دارن پاور میدن تو رو بکنن بیرون، آقا باید بگیم پارتزان مافیا، مهدی دفاعی داره روش دیسلایک میده. محمد رضا رو شهروند داریم میگه فقط 6 مافیا. من نمیدونم، من به نظرم زرگری شدید تو بازیه، یا فقط شهروند داره تارگت می‌خوره. آره، یا زرگری شدید تو بازی یا فقط شهروند تارگت می‌خوره. آقا دو بره بیرون، آیه رؤوف مرسی. دو بره بیرون. هفت داره دیسلایک میده. متشکرم. دایساش. رالف گوش کن، من بهت مخصوصا چالش ندارم چون دو رو حتما میارم بالا. حتما دو باید بیاد بالا. جنس تارگتی که 2 و 7 دارن به 8 میزنن انگار مافیایی بینشونه که آگاه 8 مافیاست. فکتی نمیارن، همدیگر رو دارن کاور میکنن. 8 یعنی خودشون نمیرن کسایی که تارگتش کردن مثلا 2 نمیره یکو گردن بگیره، میاد میگه 8. 6 7 نمیره به مهدی آقای دهپاشی تارگت ساشا بزنه. تایمتون ریست میشه. شماره 9 از لینک پریده. چند لحظه صبر کن. خدا رو شکر آدم پرچونه بیشتر حرف بزنه. خدا جان تصویر بده عزیزم. بفرمایید دایساش. حالا این وسط 2 نفرم معتقدن که بازی زرگری داره، آگاهن زرگری داره. خب زرگری کی با کی داره میزنه آقای شماره 4؟ کی با کی داره میزنه؟ و بگی 7 با 8 داره میزنه، 2 با 8 داره میزنه. اینجا باید اعلام کنید دیگه، یک چیزی آدم آگاهی بیاد واسش دیگه. آقا من که هیچ کس تارگت نخوردم، هیچ کس سمت من نمیاد. یه دونه سیوی چیزی به ما بدین. امروز 2 میاد بالا، 7 میاد بالا. امروز 2 و 7 با هم میان بالا. 9 میگیره اوفیت بالا. 9 هم یکم مشکوک است ولی 2 امروز میره. امروز مرسی. 2 میره. 2 و متشکرم. 7 بیان بالا. مرسی. صحبت ها رو شنیدید. 10 نفرین. 4 رای دفاع، 4 رای وداع. لطفا رأیاتون رو فرش بدین. رأی تأخیر، رأی آبشاری هم نمیشمارم. رأی امتحانی برای گاد بازی 1001 1002 1003. مرسی. نتاتون استیبله. میریم برای رأی از سر صحبت آقای رؤوف. رأی برای رؤوف 1001 1002 1003 دو رأی. رأی برای حسین 1001 1002 1003 دفاع 6 رأی دفاع. رأی برای یسنا 1001 1002 1003 بینگو. رأی برای برات 1001 1002 1003 4 رأی دفاع 5 رأی. رأی برای فراز 1001 1002 1003 دو رأی. رأی برای مهدی 1001 1002 1003 دو رأی. رأی برای محمد رضا 1001 1002 1003 5 رأی دفاع. رأی برای آقای پارتیزان 1001 1002 1003 4 رأی دفاع. رأی برای هدی 1001 1002 1003 دو رأی. رأی برای دایساشا 1001 1002 1003 یک رأی. 4 دوست از خودشون دفاع میکنن. کوچکترین اکتی بدین حق رأی میگیرم. شماره های 2 4 7 8 نفر 40 ثانیه. آقای حسین بفرمایید. ببین آقا توی رأیگیری که برات یکی شد کرد داده تنها کسی که نداره رأی میده برات بود. تو چرا رأی میدی؟ تو کل بازی دیشب کارت من بازی میکنم، چون از کارت من بود تو بازی نه رأی میدی. برات تو بازی شو کرد تو دیگه مافیا دیتا شهروندی من که حتما تو دیگه وارد شد. الان دیگه باید ما میگه تو زره پوشی که زره تو بازی افتاد شده شهروند شده تو بازی. مرسی. آقای برات 40 ثانیه. حسین جان داداش وقتی مسیر تو نمیری دارم تارگت میکنم، تارگت نزدن به تو دیگه. معارفه گفتن چرا تو رو تارگت نزدم، امروز هم دارم میگم زرگری ما اومدیم بالا. بعد چون اسم ما رو آورد ما رأی دادی. من رأی یکام میتونم ببینم کیا بودن. 2 بود، 5 بود، 6 بود، یکی دیگه کی بود؟
8 بود. حق رأی نمیگه، من رأی یکا میخوام ببینم. آقا ببین دو هر چی باشه سایت تو 7 تا 8 دیگه، یک چون شهروند داره، یک تا مافیا. ولی آقا یک کلا شهروند شده میگه من دو مافیا دیگه. درسته؟ آره رفت جان، این شماره دو بره بود به سایت شما، خون شهروند فردا خودتو نکس کنم میدم بیرون. آره نکس کنم میدم بیرون. مرسی. آیه میگی متشکرم. آقای محمد رضا 40 ثانیه. چقدر شوی برات، چقدر شوی برات، چقدر شوی آیه رؤوف عزیزم. من میخوام نقش عمان رو بازی بکنم، صلح این همه آشتی میده. آقا بیا یه روز با من تعامل بکن، یک روز امروز به من موضع بده، من 8 رو میکنم بیرون، فردا سایت خودتو باز میکنم. خیلی دیالوگ خوبی دارم باید میکنم. این آقای سیت شمارهش، این آقای سیت 10 و دیدی ساشا، فکتای زرگری که من آوردم و خب میگه، فکتایی که خودم آوردم و میگه، بعد میگه 2 و 7 برن. نه آقا سیت شماره 8 مافیاست. چرا؟ معتقد توی 2 3 چند بود؟ گفت توی 2 3 4 7 چینه دیگه. خب میخواست تا به تو هم میگفت. متشکرم. آقای پارتیزان 40 ثانیه. آقای پارتیزان 40 ثانیه دفاع کنید. من یک دونه رأی نمیارم، رأی میدید دو میره بیرون. پس من این چین 4 نفره داشتم، 2 3 4 7 کپی پیست. این دوستان بهم رأی دادن به اضافه شماره 9. درسته؟ خب خانم هدا یه دونه مافیا بین 6 و 7 داشتی، دو رو هیچی داشتی، رؤوف رو هیچی داشتی، ساشا هم که دک بهش تارگت نزده، کارت منم شهروندی. دو تا مافیا دیگه تعریف کن. امروز رای میدین شماره 2 میره بیرون. ببین من حالیم میشه انقدر بازی رو بلدم که هفتم میتونه مافیا باشه، ولی مهدی اینجوری خودشو به در و دیوار نمیزنه پوینت شهروند بگیره. مرسی. یه دونه رای بیارم همونو فردا وصیتش میکنم، یه دونه. متشکرم. دفاعی هر 4 دوست رو شنیدین. هر 4 دوست هم حق رأی دارن. آقای حسین تو تصویر باشین لطفا. شماره 2. آقای حسین صدامو دارین؟ میخوام بریم برای رأی گیری. اول شماره 2، بعد 4، بعد 7، بعد 8. لطفا رأیاتون فرش باشه. رأی خروج میگیرم برای حسین شماره 2، 1001، 1002، 1003، 1 2 3 4 5 6 رأی. رأی خروج برای شماره 4، 1001، 1002، 1003 2 رأی. رأی خروج برای محمد رضا شماره 7، 1001، 1002، 1003 1 رأی. رأی خروج برای پارتیزان 1001، 1002، 1003 2 رأی. آقای حسین وصیت. من که شهروند بودم تو بازی. حالا فردا که استعلام میگیری، نیاز به استعلام تو بازی نداری. شما رأی دادید، بازی ما رو که خراب کردید. قول میدم تو بازی بعدی بشینم با شما بودم فقط بازی شما رو خراب کنم، چون من شهروند بودم. از من خوبم داشتم بازی میکنم. پس تو لیستای بعدی دیگه من هستم، سعی کنید بازیتون رو تعریف بندازید. بعدی بریم. مرسی حسین جان، ممنون در جمع ما بودین. شب تصاویر بسته. مواظب مایک و تصویرتون لطفا تو فاز شب باشید. Live life of a thug nigga until the day I die. Live life of a boss player. All eyes on me. Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player. It's even getting hot. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player. It's even getting hot. کردم گروه مافیایی لطفا دیگه چت نکنید. با اعلام من 3 2 1 روز میشه و شهر بیدار. لطفا همه تصویر بدید. مرسی. در روزی که گذشت خداحافظی کردیم با حسین شماره 2.
و در شب گذشته خداحافظی میکنیم با یسنا. یسنا جان تصویرت رو ببند. ممنون در جمع. استعلام وضعیت تایید میشه. اولین استعلام وضعیت شما از شهر شما خارج شده. یک مافیا. سر صحبت دایی ساشا با تعارف چالش. رئوف جان صحبت کن. شماره 9 داشته ساید مینداخته بین، آره شماره 9 داشت ساید عوض میکنه، میگه بین 6 و 7. دو رو من به تارگت نمیزنم. امروز نگاه کنید بین 7 شماره 9 و 5 نمیدونم، من خواهم تو طبیعت ولش کنم. ببخشید برات اصلا نمیخوام بهت فکر کنم. آره ولش کن. امروز بین 9 و 7. دیشب مذاکره نشده، خیلی راحت به تعداد شهروندا زیادترم مذاکره رو انجام بدن. چیه زدی به کادونای شماره 7؟ چرا؟ به دلیلی که داشته حمایت می‌کرد، گفتی دو نره بیرون. شماره 9 مرسی. داشته یه ساید دیگه بین تو و 6، بین تو و 7 باز می‌کرد. پس تو مافیا ساده ای. متشکرم. مهدی ازت عذر میخوام چون چالش ته دستم خواستم، حالا اگه رئوف صلاح بدون امروز که 9 میره توی 7 و 4 و 8 بعدی رو میگردیم پیدا میکنیم. حالا 4 چون 7 گفته بود تو خیلی شویی، نه پیدا نمیکنیم. 4 رفت کنار. 4 خداحافظ. 4 از که ذهن من خداحافظ. بین 7 و 8 بعدی رو پیدا کنیم. مرسی. هدا. خب آقای مهدی دهباشی بعد من صحبت کن. خانم هدا امروز از بازی میره بیرون. یه شماره 7 تو تمام زورتو گذاشته بودی رو محمد رضا که باز میشه توجه کنی به حرفایی که دارم میزنم. تمام زورتو گذاشتی بازی تو لانچ کردی، به من مسیر دادی محمد رضا رو بکنم. من یه دونه مافیا داشتم، محمد رضا داشته همش دیسلایک میداده به مافیای شماره 2. خب زیر بار فشار از نظر من داشته تحلیل درست. این آقای یک فهمیده هدا مشکوکه. از کجا فهمیدی هدا مشکوکه؟ تو دیروز دست یاری میخواستی ما بهت نه اصلا من که حتما شهروندم. امروز میخوای 7 تا بازی بکنی بیرون. امروز میخواین 7 تا. من فشارم گذاشتم رو 7. به 2 هم رأی 1 دادم هم رأی 2 دادم. مرسی. آقا ولش کن. به نظر محمد رضا هم مافیا نیست. این نظر منه. متشکرم. چالشش. خدا جان برو بیرون فدات شم دیگه. قربونت بشم. هم رأی تأخیری که دادی شو کردی خودش. آقا من لایک و دیسلایک کسی نده. من به نظرم یسنا اسنایپر بود 8 تا زد. من به نظرم یسنا اسنایپر بود 8 تا زد. یسنا چرا شات شه؟ آقا تو گردنگیراش باد شاشه، من باد شات شم، یک باد شات شه، 10 باد شات شه، نمیدونم 8 باد شات شه. اینا شات باد بشه تو بازی دیگه. به نظرم یسنا اسنایپر پارتیزان زد. من ذهنم این شکلیه. امروز 9 7 میاد. خانم هدا مگه شما دیروز نگفتید دو رو کاور میکنی؟ 7 با 7 بین من و 7 مافیاست. پس بین خودت و 7 مافیاست. یعنی شما دو تا من دفعه 7 مافیا مرسی. نیست شما از بازی خروج بده. ببین ساشا امروز یه پله قبلتر 4 دیگه. من خودم تو 4 7 دو تا مافیا دارم. یعنی اینجوریه زدم. من دیروز به 2 4 7 رای یک دادم. به این 4 تا رای یک. مرسی. محمد رضا. پارتیزان ببخشید. آقای پارتیزان ترن شماست. چالش هم میدم به رؤوف. صحبت کن. آقا توی دفاع شماره 4 بازی به من داره میگه اگر این خون شهروند فردا تو رو میکنم بیرون. یعنی میاد این مافیایی باشه یارش باشه موضع بده به من، بعد فردا نتونه به من تارگت بزنه. 4 کنار 8 کنار 8. من هر جای بازی نبوده 8 قطعی شهرونده. 4 و 8 شهروند میذارید اوکی. مهدی شهروندی، ولی 57 امروز سایتتو باز کن. چون من این نوها رو میخوام امروز بدم بیرون. آره میخوام نوها رو امروز بدم بیرون. فردا خود دست تو با پارتیزان یک در مورد فقط 7 صحبت میکنید و 5 صحبت میکنید. خانم نو دیروز داشتم من تارگت میزدم به پارتیزان رای دادی که به من گفته شهروند. خورده ای که گرفتی سر صحبت تو ترن معارفه به قبلی خودت بوده. تو باز غافلگیر شدی داداش. باز غافلگیر شدی توی دک. یه رای متشکرم. مرسی. آقای پارتیزان ترن شماست. من میخوام صحبت کنم. خدا رو خیلی مافیا داری مهدی. 7 به نظرت مافیا نیست؟ خدا من چالش رو گوش میکنم. گوش میکنی؟ چالش رو گوش میکنم.
ولی به نظر من ذهنیت منو گوش کن، من که وظیفه‌مو انجام دادم، یه مافیا رو کردیم با هم بیرون. به نظرت مافیایی هست که به هفته بگه شهروند تنها راه پاروشو ببنده؟ مهدی تنها راه پاروش چی بود؟ هفت بود. تنها راه پاروش هفت، تنها مفر نجاتش هفت بود. ببین دو هفت شهروند داری، دو تا مافیا به من نشون میدی. یه کاری کن من بفهمم شهروند، یه کاری کن من بفهمم شهروند. اوکی؟ دیروز به من رأی یکم دادی دیگه. مرسی. خب یه کاری کن من بفهمم. متشکرم محمد رضا. برات چالش نمیخوای؟ صحبت کن، بکش هم بده. ببین میگی شهروندی منو کثیف نکن دیگه. من دیروز گفتم شما یک سایدشو باز کنه دو بره بیرون دیگه. دیگه هم دو چیز کرد دیگه، نرفتم برای برابر کردن رأی. سه سال به نظرم که اون هفتمه کسایی که من از رأی دادم. رافت جان نگو دو به نظرم مذاکره بوده فلان، چون اگرم مذاکره نبود اونا نمیرفتن مذاکره کنن که یک استباق بخوابونن داداش. پس اینجوری تو دک چیز نکن تا ببینیم چی میشه. آره این شات یسنا من تو ذهنم بود که یسنا نباید شات میشد. ارو شهروندی شماره 8 یسنا نباید شات میشد. هر چی باشه شماره، چون 8 گفته بود تو 2 3 4 7 مافیا زیاده دیگه. سه نباید، یعنی راه فرارش مافیا شماره 3 بود. پس به نظرم 3 میتونه اسمت بره. متشکرم محمد رضا. خب دورت بگردم تارگتت کیه؟ من دیروز با 8 سایت گرفتم، منو تارگت بکن. نو چی کار داری؟ منو تارگت بکن آقای برات. بهت گفتم شو بودی، یار فروختی به نظر من آقای برات. بعد معتقدی که این سیت شماره 3 اسنایپری بوده که هشته رو شات کرده. بعد آقای عزیزم، آقای رؤوف، شما گفتی که دیروز گفتی که پنج معتقد بود که دارن زرگری میزنن، یعنی خودت با یک، من با 8. الان تو که کارت خودتو به قول خودت دیدی، بین من و 8 کدوممون شهروندیم کدوممون مافیاییم؟ چرا اصلا اسمی از 8 نمیاری؟ من 8 رو قفل میکنی؟ مرسی. نه، پس من 8 مافیا دارم، خودتم تارگت میکنم. تو متشکرم. مرسی. مهدی. چالش رو میدم فراز صحبت کنم. این محمد رضا مگه نمیگه الان 8 تو بازی مافیا است؟ مهدی دباشی میگه اون یسا تو بازی اسنایپر بوده، 8 تو بازی زده. اول از همه که باید به 6 تا بازی تارگت کنی، این 7 تارگتش نمیکنه تو بازی، 7 تو بازی مشکوکه. ببین یسا با مهدی با ما رای داد به 2، چجوری اسنایپر 8 تو زده؟ با ما رای داده به 2، یکی رو کشته، بعد رای داد اون برش شات کرده. اون یکی سایت اسنایپر که نبوده. میرم من طبیعت گم میشم، با هم بیا بریم چیزشیم، بیا با هم بریم به نظرم. آره منم تو هم بیا. خدا دیروز من تو بازی تارگت کرد. مرسی. گادفادر تو بازی مذاکره میکنه امشب. متشکرم. مهدی. چالش رو بده به خدا صحبت کنه. آقای فراز، خدا جان من باید بدم این نفر قبلی صحبت کنه، مهدی همه جان. نفر صحبت مهدی کنن. صبر کن. مهدی صبر کن. محمد رضا بیاد. صبر کن. محمد رضا تصویر بده. بفهم مهدی جان. به من ربطی نداره اینا بازی بلنسن. 2 نفر چالش میدم به رؤوف. من باید بذارم همه دک صحبت کنم، من بفهم تو بازی چه خبر. تو 7 و 9 که مافیا هست. ببین آقا، ببین محمد رضا جان، خانم هدای عزیز دیروز میدونی چی بود؟ گوش کن بهت بگم، میخوام مسئله سعادت بهت بدم دیگه داداش. خدا جان دیروز گفت دو رو ول کنید، به ساید 6 و 7 رسیدگی کنید. به نظرت با مافیا 2 من مافیام عزیزم؟ فرش اولین رأی رو من کشیدم برای 2. به نظر من مافیام عزیزم؟ پس شما باید بری کیو گردن بگیری؟ خانم هدا که میخواست از رو 2 برداره بندازه بین من و شما، اگه شما شهروند باشی. امروز هم چی گفت؟ امروز فهمید خیلی چیز عجیب غریبی، فهمید شما شهروندی. خیلی چیز عجیب فهمید تو بازی دیگه. با من دیالوگ کرد، خودت شهروندی، رأی 1 به 2 نداد، رأی 1 داد 8 پارتیزان آورد بالا. مگه میشه؟ متشکرم. فراز. چالش خانم خدا.
ببین مشکلی که نداره. فردا رؤوف و مهدی که با این سیس اینجا نشستن که تو گله، موزه هر دوتا تو دوبلی تو گله، اصلا برای من اهمیتی نداره. آقای مهدی به نظر این آقای دو که پوینتش رفته تو جیب یارش مافیایی بوده که کارتش خیلی ارزش داشته؟ به نظر خیلی ارزش داشته؟ من تو معارفه داشتم اینجوری تارگتش میکردم، این آقای پارتیزان فهمیده هدام با شهروندی تو باید به من نشون بدی، من همش داشتم اک نشون میدادم. خب محمد رضا رو یه دک فهمیدین مافیاست، اومده اینجوری پوینت یارش رو میخره، اینجوری میذاره لادر در رو صورتش میکوبه. خب چرا باید این رفتار رو بکنه؟ چرا محمد رضا باید این رفتار رو بکنه؟ این آقای رؤوف دست یاری میخواسته از ما، الان فهمیده یه مافیا دستگیر کرده، مافیا بعدیش هم منم. ببین فردا که آقا ولش کن، من یه رأی میدم به مهدی، یه رأی میدم به رؤوف که نفهم. فراز. این خود جان آرامش تو الان باعث برد شهروند میشه تو بازی. اینجوری بهت بگم، خیلی راحت بهت بگم، این شهروند تو بازی یه ذره آروم باشی. الان مگه نمیگی 7 تو بازی شهرونده، 1 و 5 و 6 و 10 تو بازی رای دادن به کی؟ به این مافیا که رفته بیرون. تو اینا هم که بگی نفروخته یه دونه یار باید یا رای نداده باشه، اون یکی سایت رای داده باشه پارتیزان دیگه تو بازی. یه دونه مافیا چیه جدی؟ الان یه دقیقه فکر کن، یه دقیقه بهش فکر کن. یه دونه مافیا نداره تو بازی، مشخصه تو بازی مافیایی. به نظر من تو بازی مافیایی خانم خدا. ببین من چین آخر رو ندارم، یا تیز میکنن بازی رو میبازی مهدی، یا اینجوری خوش بازی اینجوری اینقدر آروم نباش. متشکرم. آقای برات ترن شماست. محمد رضا به شما چالش داد. چالش بر شماست. خب مرسی. آقای مهدی عزیزم، خانم هدا رفت بیرون، خون مافیا یار سوم میتونی براش بچینی؟ اوکی من یار سوم میتونی براش بچینی؟ ببین دیروز یه اتفاقی افتاد دیگه، یه اتفاقی افتاد، خوب گوش کن به من. سیت 5 با سیت 10 معتقد بود فریز شد آقای محمد رضا. صبر کنید. آقای محمد رضا تصویر بده لطفاً. خب الان صدای من هست؟ بله بله دلمون خوش داریم تو اروپا زندگی میکنیم. آقا من خانم هدا رو مافیا ندارم، بکنیدش بیرون. به خونه شهروند من فردا فقط سیت شماره 1 رو میکنم بیرون، سیت شماره 9 نواز میشه مافیا. میده چون که یار فروخته، با پوینت یار نشسته توی بازی. به خونه شهروند من 1 رو میکنم بیرون. آقای مهدی دهباشی، دیروز همه فشارت روی من بود. به نظر خودت من با کارت مافیایی میام مثلا یار فرضی سیت 2 رو بازی میکنم؟ نمیتونم اینجوری بازی بکنم دیگه. مرسی. محمد جان داداش، خودت شهروندی، مهدی دهباشی شهرونده، دعوا دو تا شهروندی رو آقای رؤوف مافیا خوابونده، گفته میخوام شما دو تا شهروند با هم دیگه نجنگید، برم یارمو بدم بیرون که به چی برسه؟ خب شما دو تا میرفتید، یکیتون میرفت بیرون، فردا اون یکی دیگه میرفت بیرون، با یارش هم روپایی میزد با ما دک. میتونی اینجوری بازی کنی داداش؟ چی تو اینجوری فقط داری تارگت الکی میزنی؟ خودت اصلا بفهم خدا منوچی شهرونده، خودت شهروندی، اینایی که رأی دادن به شماره 2 مافیا توشون یک دونه یار فروخته دیگه. خب مافیا کیه تو داری؟ سایت تو باز، مافیا کیه؟ مرسی. میشه اینقدر یه متشکرم. آقای رؤوف. چالش میدم به شماره 10 وارد بازی بشو. بهم چالش دادی صحبت کن. نمیشون بگم. ببین محمد رضا جان، شما اگر شهروند باشی با رفتار دیروز باید مطمئن باشی امشب شات نمیشی. تو فردا تو بازی هستی، امروز حق نداری دل شهر رو خالی کنی دیگه، که بیای اگر کنی. باید یه مسیر سالم داره. ببین هدا میدونی دیروز چیکار کرد؟ رأی تأخیری رو انداخت. رأی تأخیری که انداخت، رفتار مهدی دهباشی رو دید چیکار داشت میکرد، میخندید دیگه، و رؤوف دیگه. درسته
باز دیگه نباید میرفت رأی اقدام کنه برای مساوی کردن دیگه. پس دو تا کار اشتباه کرده دیروز. خب شما گفتی 4 شوه، ما امروز گفتیم سایت بین شماست، دک میگه نه. پس امروز خدا رو دک داره بهش میگه مافیا. روز گذشته دور دک گفته دیگه، شما خودت انداختی وسط، پس کار اشتباه کردی دیروز. امروز شهروند باشه باید مهلت بشه، شما که تارگت نخوردی. فعلا خدا داره میره بیرون. من فکر متشکرم. نمیکنم شما شات بشی تو دک. ببین من یه چیزی بگم مهدی، من 5 ثانیه میبندم. یسنا کسی بود که سریع فشار رو برگردوند رو 2 و 1، پس میتونه آدز شات داشته باشه. خب متشکرم. مرسی. یه رؤوف. خانم شما می چند تا اشتباه انجام. اول که شماره 7 و 9 دو تا کارگاهن که اصطلاح منفی هم دیگه رو آوردن توی دید. تنها کسی مستحقن توی دک تارگت بخورن 7 و 9 ان، درسته؟ 7 و 9 تارگت به هم نمیزنن. این موضوع اول. نگاه کنید خانم شماره 9 دیروز بازی زمانی که داشتیم دو رو تارگت میکنیم تصمیم گرفت به کسی بگه مافیای بازی که قبل از خودش بود شماره 8 بازی. با مافیا رای داده شماره 8 اومد بالا. پس 8 قطعی شهروند، مافیا شماره 9 بازیه. چرا بعد از یک مافیا با 4 نفر بیان بالا؟ درسته که رایش باز بشه. کی دو رای داده که رای باز کنه؟ خانم شماره 9 به 2 نفر رای داده توی دک. درسته. امروز خانم شماره 9 از باز خورد. آیا شماره اگه شما شهروند باشی الان باز مسیرتو کج کنی، تو باید مسیرتو کج کنی الان یه جا دیگه دنبال مافیا بگردی. امروز 9 نیست، میدونم من نبودم دک دست شماره 10 8 4. متشکرم. صحبت رو شنیدید. 8 نفرین، 4 رای دفاع، 4 رای وداع. لطفا رایاتون رو فرش بدید. رای از سر صحبت دایی ساشا. رای برای دایی ساشا 1001 1002 1003 بینگو. رای برای هدا 1001 1002 1003 7 رای. رای برای آقای پارتیزان 1001 1002 1003 بینگو. رای برای محمد رضا 1001 1002 1003 5 رای دفاع. رای برای مهدی 1001 1002 1003 بینگو. رای برای فراز 1001 1002 1003 بینگو. رای برای برات 1001 1002 1003 بینگو. رای برای رؤوف 1001 1002 1003 یک رای. دو دوست از خودشون دفاع میکنن. شماره های 9 و 7. یک نفر درباره هدا. هدا جان دربارت به کسی میدی؟ شماره 5. یک نفر درباره محمد رضا. دایی ساشا. اول فراز بعد دایی ساشا. نفر 30 ثانیه. ببین به نظر من 2 نفر با هم چین هم باشن، باکسی با هم مافیا هم باشن، خروج محمد امروز بیشتر اولویت داره. چرا؟ حداقل این خدای یار فروخته، تأخیری رای داده به یارش. چون محمد رضا تو بازی، هدا تو بازی شهر و مافیا، محمد رضا مافیا میشه. چرا؟ چون گفتش که هدا تو بازی شهر و باشه یک میخواد تو بازی تارگت کنه. رفت تو بازی که میخواد زرگری بزنه که تو بازی منم تو تارگت کنه. راحت این جادش من تارگت نکرد، فقط گفت دو بار تو بازی بیرون. یه سریا به معنی که یک تو بازی مافیاست، یه سریا رفتن به ساید همون یک تو مغز تو مافیا، ساید مافیا باز کردن. شهروند میره ساید مافیا با مافیا باز کنه تو بازی. یه یارم بودش به معروف تارگت میزنه، رفت تو بازی شهروند این یکی الکی داره تارگت میکنه. متشکرم. دایی ساشا. ببین مهدی رؤوف گوش کنید. امروز به نظر من همون خانم هدا بره بیرون، چون محمد رضا یکم داره گیج میزنه، یعنی میدونی یکم گیجه تو بازی. من بی احترام این کلمه هر چیز نیست، انگار گم بازی هنوز واسش پیدا نشده. حالا محمد رضا رو میتونی فرض، چون آقای پارتیزان نگه الان نباید میرفت کاور هدا رو بگیره دیگه. کاور هدا رو واسه چی میخواسته آقای پارتیزان؟ هم رؤوف به شما گفته شهروند، هم مهدی بهت گفته شهروند دیگه، اونجا کاور گرفتن اشتباه بود. امروز بذارین خانم هدا بره. مرسی. دوستان کوچکترین اکتی بدین من حق رای میگیرم. اول هدا بعد محمد رضا. نفر 40 ثانیه. هدا جان دفاع کن. ببین مهدی با تو صحبت میکنم فردا، چون موزه نداری تو بازی دیگه. امروز که من حتما شهروندم. این آقای سیت شماره 10 فهمیده بگه که خانم ست اسنایپر نبوده. ببین منی که قرار بخونه شهروند، هی داره دیتا مافیای پارتیزانو هی دوبلی میاره تو بازی، هی داره پارتیزانو مشکوک تر میکنه. این آقای محمد رضا رو من کاورش کردم، الان گفتم به نظرم میتونه شهروند باشه، اینجوری در رو تو صورت یارش نکوبونده زیر فشار. چالشش رو داده به کسی که
که داره حتما منو بازی میکنه، دربارش رو داده به کسی که حتما منو داره بازی میکنه بیرون. پس امروز این آقای محمد رضا رو بازی بدین بیرون که کارت من براتون روشه. من این مدلی بودم، شما هی دارین میگین زرگری زرگری، گفتم این دو بازی بره بیرون یه دک قرار بشه شهروند. همین مرسی. اتفاقم افتاده. 6 7 تا این آقای سیت شماره 10 میدونه من شهروندم، داره پارتیزانم میگه ما. محمد رضا 40 ثانیه دفاع کن. محمد رضا جان هستی؟ پرید بیرون. آقای محمد رضا تصویر بده، دفاع کن 40 ثانیه. محمد رضا جان تصویر بده لطفا. دفاع کن آقای محمد رضا، ترن آقا شما. من ادامه صحبتامو برم. خانم هدا، من برخلاف میل باطنیم با به تارگت، من چون کارت خودم دیدم، کارت من شهروندیه، درسته یا نه؟ الانم چون که دارم تارگت میخورم، چون که داشتم یارفرزی سیت 2 رو بازی میکردم، خب من با کارت شهروندی رفتم کسی که سایدش باز شده رو، یعنی آی رؤوف رو دارم تارگت میکنم. با کارت مافیایی به نظر دارم این کار میکنم؟ نه، من که تو بازی میمونم، خانم هدا از بازی خروج پیدا میکنه. نکس. مرسی. دفاعی دو دوست رو شنیدید. دو دوست هم حق رأی ندارن. اول هدا، بعد محمد رضا. لطفا رأیاتون فرش باشه. رأی خروج میگیرم برای هدا 1001 1002 1003 6 رأی. رأی خروج برای محمد رضا 1001 1002 1003 2 رأی. هدا جان وصیت. خب پس آقای مهدی دهباشی فهمیدی رأی اول رو باید بکشید، موزت فردا توی گل میکنین با صندلی آقای مهدی دهباشی و عبازی حتما میکنه. محمد رضا 2000 نمیارزه کات شهروندید، اگه شهر 2 ریال نمیارزه، به نظرم شهروندم دیگه نبودی. 2000 ارزش نداره. سینه سپر کردم برای تو جلوی مهدی دهباشی، گفتم به من مسیر دادی تو رو تارگت بکن آقای هفت امروز بکنی بیرون، فردا امروز فهمیدی من باید حتما بازی برم بیرون. دیتای مافیایی آقای پارتیزانو دایی ساشا داشت، دیتای مافیاییشو داشت، به این نتیجه رسید که خانم اسنایپری نیست. من یه تنه تارگتشو اووردم دیروز تو دفاعی این آقای پارتیزانو، فهمیده امروز بعد منو تارگت کنه، من نفر سوم یارم اووردم تو دفاعیه. پس این رفتار رو کرده که من فردا به خونه شهروند این آقای پارتیزان یارش رو تارگت کرده باشه. این چیزاییه که من بازی متوجه شدم. آقای مهدی دهباشی افتضاح بودی، مرسی هدا. افتضاح بودی، مافیا بودی، افتضاح بودی، شهروند بودی، افتضاح بودی. به نظر من با این رفتارت که اینجوری که جلوی چشم من میکنینش بیرون، همه مرسی هدا مافیاها جان. بازی رو میبرن. آقا چون فقط با خودت دیالوگ کردم، فقط نه اصلا نمیتونی به من. مرسی هدا جان، متشکرم. تصویرت رو ببر. ممنون در جمع ما بودی. شب تصاویر بسته. شب. لطفا مواظب مایک و تصویرتون تو فاز شب باشید.
جزیره بودم، خاکی و صمیمی و گرم، واسه عشق بازی موجا قامتم یه بستره نم. یه عزیز دردونه بودم پیش چشم خیس موجا، یه نگین سبز خالص روی انگشتر دریا. تا که یک روز تو رسیدی توی قلبم پا گذاشتی، قصه های عاشقی رو تو وجودم جا گذاشتی. زیر رگبار نگاهت دلم انگار زیر و رو شد، برای داشتن عشقت همه جونم آرزو شد. تا نفس کشیدی انگار نفسم برید تو سینه، ابر و باد و دریا گفتن حس عاشقی همینه. اومدی تو سر نوشتم بی بهونه پا گذاشت. متشکرم. گروه مافیایی لطفا دیگه چت نکنید. با اعلام من 3 2 1 روز میشه و شهر بیدار. لطفا همه تصویر بدین. مرسی. در روزی که گذشت خداحافظی کردیم با خانم هدا و در شب گذشته خداحافظی میکنیم با آقای مهدی. مهدی جا تصویرت رو ببند. ممنون در جمع بودی. استلام وضعیت. آخرین استلام وضعیت شما تایید میشه. از شهر شما خارج شده همون یک مافیا. سر صحبت آقای فراز به سمت عدد بیشتر. دایساشو صحبت کن. امروز که دست به بازی نمیزنیم، همون ادامه دیروز رو میریم. آقای رؤوف، درسته رؤوف جان؟ هستی تو بازی؟ امروز شماره 7 جمع ما رو ترک میکنه. مافیای آخر باید فکر میکنم توی چیز باشه، 5 و 8 باشه. من نمیخوام اونجا تارگتی خلق کنم، شدم 4 باشه، اصلا مهم نیست. امروز آقای محمد رضا جمع ما رو ترک میکنه، همون مسیر دیروز رو میریم. کسایی که اومدن شما معتقدی شما داشتی یار فرضی دو رو بازی میکردی آقای محمد رضا دیگه، درسته؟ در صورتی که شهروند بودی باید میگفتی اون داشته یار فرضی شما رو بازی میکرده. معمولا که شهروند نمیره یار فرضی مافیا بازی کنه، عکسشه. امروز شما جمع ما رو ترک میکنی. مرسی. فراز. چینه دومیش کیه ساشا؟ معارضه با کی مافیاست؟ ببین به خاطر اینکه این 9 تو بازی مافیا بود، الان استلام وضعیت گرفتید، الان 6 تو بازی شات نمی‌کردن که مهدی دباشی چرا تو بازی شات کنه؟ مهدی دباشی شهروندی بود، شهروند کرد از بازی بیرون، درسته؟ شهروندی بود به ساید شهروند بود رفت بیرون. محمد رضا مافیا باشه چینش دوباره 4 میشه، یعنی 4 7 4 7 2 4 7 بودم. ولی ساشا مشکوکی تو بازی، چون فقط یه رأی به 2 دادی، هیچ کاری تو بازی نکردی. من 4 و 10 هم میتونم آره، من تارگت کردم بین 50 تو بازی مافیاست. من تو بازی بین من 50 تو بازی مافیا بود که من. متشکرم. محمد رضا. چالش برات بعد از من صحبت بکن. خب شما معتقدی که مسیر دیروز آقا سیت 10 نشستی های استاشا، نه تارگت میخوری، اسم هر کسی هم که میاری فردا از بازی خروج پیدا میکنه. شهروندی چرا شاد نمیشه؟ این سیت یک چرا شات نمیشه؟ چرا شات نمیشه؟ به نظرت من با کارت مافیایی میام یه شماره 6 که 9 کرده بیرون میام مثلا شاتش بکنم، فردا میرم روش پارو میزنم دیگه؟ خیلی مشکوکی. من میخواستم امروز بگم توی 1 و 5 مافیاست، چون که این شماره 5 دیروز دیالوگاش اصلا فول بود. یک دیسلایک با هم تعامل بکن. یه روز به من موضع بده. من که اینجا یار ندارم بخواد با دست. برات چالش ده.
ببین محمد جان، دیتایی که شماره 2 مذاکره کننده بوده الان اومده تو بازی دیگه. یا باید بگیم مذاکره کننده سیف نشسته که بعید میدونم تا حالا مذاکره میکردن. آره. دو مذاکره که فرض جان مذاکره نبود دیشب باید مذاکره میکردن دیگه. نشستن چیکار کنن؟ یک مذاکره است دیگه. به نظرم تو مذاکره کننده بود، پس یک حتما شهروند میشه. یکو نمیذارم تارگت کنی. آره یک شهرونده. نمیدونم، منم ساشا رو مافیا ندارم داداش. ساشا مافیا باشه من از اون یار خودت داداش. بازی رو از رو تو بلند کرد، رفت یک شهروند داد بیرون دیگه. اگه میتونی به ساشا بگی مافیا باشه فقط یار خودت میشه داداش. آره. مرسی. گفت توی شهروند نرو، یک شهروند دیگه بره به ساید من. متشکرم. آقای پارتیزان ترن شماست. چالشمو میدم آقای راهول، بهم برگردم اگه ترنت هم نیست به کسی دیگه بده. ببین آقای محمد رضا، یه عده از این شماره 2 داشتن شیک میکردن دیگه. درسته، ما اون شهرونده رو کردیم بیرون، کاری هم ندارم که شماره 9 به شما گفته شهروند. اون مافیا با برای دو تا یارش رفته بیرون. به شما هم رأی میدم، بازی هم برام اهمیتی نداره. ببین شماره 9، من التماست کردم کاورم حتی ازت گرفتم. خب بده، من نگرت میدارم، هفته میکنم بیرون. کارت خودتو دیدی دیگه. مرسی. خب آقای برات، جمله ببندم. آقای برات، کیا مافیان با دست نشون میدی به من؟ دو تا مافیا باید معرفی کنیم. به من و رؤوف دو تا مافیا باید معرفی کنیم. تک مافیا باشه میکنم تو بیرون. متشکرم. مرسی. رؤوف. پارسان فقط تو رو شهروند دارم. نمی‌خوام به چی دیگه فکر بکنم. نگاه کنین، یه شماره 9 شهروند داشته میرفته بیرون، یه شماره 6 مهدی داواشی رو کثیف کرد. درسته، باشاتی که دواش شده هفت که نمیتونه مافیای بازی باشه. یعنی خوراکی نمیاد خوراک خودشو بکنه که امروز تارگت بخوره شماره 7 که. آقا این فکر کنم 10 در از من کولی میگیره. 10 در از من کولی میگیره. فراز چرا دنیز فکر میکنم داره پول آقا میخوام سرشو برگردونم. دیروز بازی یه شهروند رفته بیرون، یه دونه ساید هم بوده بین 6 و 7. درسته، دوتاشون شات شدن، دو تا شهروند توش در اومده. این شماره 7 مافیا. متشکرم. دایستا ترن شماست. حالشو میدم به فراز بعد از من صحبت کنم. آقا رافی یه دقیقه بشین ببینم، من کولی دارم از تو میگیرم. فکت ولید شماره 2 رو معرفه من آوردم، روز یک فشار آوردم، گفتم 2-7 با هم بعد بیان بالا. دیروز اومدم رفتم یه لحظه با مهدی دهباشی دیالوگ کنم، گفتم مهدی دهباشی این 7 ممکنه داره گیج میزنه، به من میگه نه گیج نمیزنه. من برم مهدی رو شات کنم امروز، مهدی رو نیاز دارم. آقای رؤوف چی داری میگی؟ آقای پارتیزان شما یک دونه مافیا معرفی کن قربونت برم، به دومیش بذار بعداً میرسیم. همیشه روز یک آقای رؤوف گوش کن، روز یک من، شما، پارتیزان و مهدی و خانم یسنا رأی سالم دادیم رفته بیرون مافیای بازی، مگه غیر از اینه؟ درسته. فرداش طی مسیر بازی رو مهودا رو کردیم بیرون، هممون معتقد بودیم. من از خدام عذرخواهی میکنم. پس دیگه کولی کسی قرار نیست از کسی بگیره، یک مسیر رفته. حالا شماره اومده، یه چالش به من بده. متشکرم. مرسی. آقا من بگم، ببین ناکن ساشا الان میگه 7 تو بازی مافیاس با کی؟ خب ببین، چون پارتیزان الان با شات مهدی دهباشی، پارتیزان برای من از 7 مافیا تره. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه اول از مهدی دهباشی 8 تو بازی کاور کرده بود. درسته، یعنی شات مناسبی بودش. من نمیدونم هفت با کی مافیاست؟ من تو رو کاور میکنم داداش، اینجوری تعجب میکنی. 7 با کی مافیاست؟ من که نمیتونی تارگت بزنی. رؤوف هم تو بازی شهرونده، ساشا که میگه شهرونده. بین 4 7 8 تو 4 رو بعد بگی یار هفته دیگه، هفتهاش که با هم باکسی تو بازی مافیا نیستن. درسته ساشا؟ یا بگی من تو بازی مافیام با 7، یا بگی چی 8 7 با هم تو بازی مافیا میگه. متشکرم. رؤوف ترن شماست. کی به من چالش داده آدم نی؟ هشتاش صحبت کن. ببین رؤوف، به حرف من گوش کن، من به توضیح میدم. من به نظرم 7 مافیا سیف بین 4 و 5. میبینی من هفته رو نمیتونم ببخشم. هفته روز یک به من تارگت زد، به مهدی دهباشی تارگت زد،
گفت 3 و 4. شما چرا به پارتیزان تارگت نمیزنی؟ این تو 3 و 4 یار نداره دیگه. اصلا رفته بیرون. اینش میخوام بهت بگم دیالوگ روزی یکش من یادمه، گفت مهدی دهباشی مافیاست، پارتیزان مافیاست، 2 حتما شهرونده، شماره 3 شماره 4 چرا به پارتیزان تارگت نمیزنی؟ داره 4 تامونو باکس میکنه دیگه. اصلا من کاری ندارم، من میخوام به شماره 9 ببازم. فهمیده بود بین 6 و 7 مافیاست دیگه. تو مرسی. دفاعیه تا یادش افتاد که مافیاست. میخوام ببازم. بس امروز میرم 7 میره بیرون. مهم نیست، اینا فروختن دیگه. متشکرم. رعوف. رعوف جان عزیزم صدات نمیاد. ببخشید آقا، این باش. شماره 7 بازی یا زره پوش یا مافیاست دیگه، یا زره پوش یا مافیاست. کلا مسیر یه ور دیگه بوده. شماره 7 رو امروز یه رای خرجش میکنم. اون فکت شهروندی که برای 4 برای 9 بچه‌ها 9 کسی بوده که رای داده، درسته؟ کیا رای دادن به شماره 2 بازی؟ من 10 8 و 3 و مهدی دهباشی، درسته؟ آقا مسیر درست بریم، ولش کنید آقا، انقدر سخت نیست بازی. همین توی دفاعیشون هم 7 تارگت زد، همون 7 بره بیرون، همون 7 بره بیرون. اصلا نمیخوام دیگه فکر کنم که 8 و 10 چی ان. امروز 7 بره بیرون، ولش کن. متشکرم. برات ترن شماست. ببین رافت جان، اجازه بده دیگه بعد از 7 بازی رو به 4 ببازی، چون 4 هیچ جا سنگ ننداخت تو این بازی جلوی ما. متوجه میشی چی بهت میگم؟ شماره 4 اجازه بده بهش ببازی. یه هدایی من ازش عذرخواهی میکنم، پس بهش احترام بذاریم دیگه. تو دفاعیش هم اومده گفته آقا من که دارم 7 از دک میکنم بیرون دیگه. خب ما متوجهش نشدیم چون چالش نگرفت بیاد باز محکم. امروز بهش احترام بذاریم. شماره 4 به ما احترام گذاشت، روز یک گفت 2، به ما احترام گذاشت گفت 7. یعنی من معارفم یه 2 یه 7 رو تارگت کردم، گفتم اینا باید بیان. مهدی دهباشی شهروند باشی باید بری 7 تا بازی بکنی بیرون. من که شاتم شات مهدی دهباشی نیست رؤوف جان، قربون تو برم. من مهدی دهباشی تو کنسه من غرق بوده دیگه. مرسی. پس بپذیر 7 توی آگاهای بازیه که میخواستن بردارن بازی رو، میتونه مافیای بره. متشکرم. مرسی. برات. آره من ساشا و رفت خود تو شهروند دارم داداش. خودم هم شهروندم تو این سه تا 2 تا مافیا. یعنی دیگه دیتای مذاکره کننده شماره 2 اومده تو. یعنی اگه مذاکره کننده کی پرید تو بازی، مذاکره کننده اگه تو بازی بود حتما شب باید مذاکره میکرد که وقت مذاکره شد. پس خودت شهروندی، 10 به نظرم شهروند، خودم شهروندم تو این سه تا. آره 2 تا مافیا. اگه 2 مافیا باشه چین هفته‌اش منطقیه، چون ما با هم دیگه زرگری بزنیم که 2 مذاکره کننده شما. این یکی 5 هم میتونه یار 7 باشه که الان میگه چین 7. مرسی. اینه چیزی برام. متشکرم. صحبت رو شنیدید. 6 نفرین. 3 رای دفاع، 3 رای وداع. از رایگیری از سر صحبت فراز به طرف محمد رضا. رای برای فراز 1001 1002 1003 یک رای. رای برای محمد رضا 1001 1002 1003 دفاع. رای برای پارتیزان 1001 1002 1003 بینگو. رای برای دایی ساشا 1001 1002 1003 یک رای. رای برای رؤوف 1001 1002 1003 بینگو. رای برای برات 1001 1002 1003 یک رای. تک دفاع آقای محمد رضا. 1 نفر تارگت، 1 نفر کاور. الان این کاوره. بله بله کف دست کاور، خب پشت دست تارگت خب میدین. فراز رو میدم تارگت کاورمو میدم فراز. بیا آیه یک بیا بیا تارگت هم کن بیا. مرسی. تارگت بر اول رؤوف. هم میگه بیا تارگت هم کن، نگاه کن تو دیروز بازی تو ترن خودت نه به 7 نه به 9 تارگت زدی. 9 هم به تو گفته شهروند بازی، درسته؟ تو یه جای بازی توی دفاعی تصمیم گرفتی به 9 بگی بره بیرون دیگه. پس بین تو و 9 سایت بوده دیگه.
الان چه مسیر خوبی داشتی که من نباید به تارگت بزنم؟ چه فکت گوهرباری داشتی نسبت به شماره 2، نسبت به شماره 9 بازی که من نباید به تارگت بزنم؟ اوکی آقا، مرسی. ذهنیت رو میبندیم، همین هفته از بازی خروج پیدا کنه، نهایتا بازی تمام یا زرش میفته دیگه. متشکرم. کاور. داداش داره میگه، خودش داره میگه زره پوش تو بازی نیستم، تقلا داره میکنه تو بازی بشینه، میگه تو زره پوش تو بره بازی بابا، مافیا. ببین ناکن مافیاس. خب ماکی تو ببند. آقای ببین یه چیز رؤوف بگم. مایکتون باز، یک اختار میگیرین، بار دوم کیک ببین میشه. محمد رضا تو بازی که مافیا باشه باید بگی یا چین منه تو بازی میخوام منم تو بازی شهروندم، یا باید بگی چین پارتیزان تو بازی زرگری زدن که دو تو بازی مذاکره کنن نره تو بازی از بازی بیرون. اینم 4 گفت تو بازی. من خودم 8 و 10 هم تو بازی چین دارم تو بازی، یعنی آقای ساشا، یعنی من نمیدونم ایشونو کرد از بازی بیرون، یک دست از بازی رفتیم تو 6 تا 5 تا شات نشست که اصلا مافیا بود، منو نمیتونید از بازی بکنین بیرون. من تو بازی شهروندم، تو کیاس هم میشینم چون منو شات نمیکنن. این یک. دو اینکه آره الان این من از 1 و 10 تو بازی پوینتم بیشتره، چون من تو بازی مرسی. کاور شهروند گرفتم تو بازی شما. متشکرم. کوچکترین اکتی بدین حق رأی میگیرم. محمد رضا 40 ثانیه دفاع کن. آقای رؤوف عزیز دلم، دیالوگ آقای ساشا رو دیدی دیروز؟ گفت آقای محمد رضا تو داری گیج میزنی. این آقای سیت شماره 6 داشت سرش مافیایی بودن من دیسلایک میداد، نه اینکه داشتم من گیج میزدم. این یک. من که ساید نگرفتم با شماره 9 بازی، خود شهروند داشت به من مسیر میداد. من گفتم آقا این خانم سیت 9 من که مافیا ندارم که، میخواید بکنیدش بیرون بکنیدش بیرون، ولی به خونه شهر من فقط تو رو تارگت میکنم. آقای رؤوف، این آقای سید شماره 10 نشسته همینجوری هیچ چجور فهمیدی من مافیا؟ مسیر رو دادید به قول خودت. من که کارتم رو دیدم شهروندیم، من دیروز باید از بازی میرفتم بیرون، نه امروز. امروز یه شات بزنن تموم. آقای رؤوف، اگر که شهروندی متوجه یا نه، پس مرسی. رأی نده تو 5 تا بریم دیگه. درسته دارم با دیالوگ میکنم، رأی نده. متشکرم. دفاعی محمد رضا رو شنیدید. رأی خروج میگیرم برای محمد رضا 1001 1002 1003 4 رأی. محمد رضا وصیت. بابا نه راه دیالوگ میفهمی آقای رؤوف، نه چیکار کردی تو بازی واقعا؟ اصلا دیالوگ که نمیپذیری، چجوری بازی میکنی؟ تارگت بکی بازی میکنی؟ بگو منم میخواستم توی بازی بعدی مثل شما بازی بکنم. موضعی بازی میکنی؟ چجوری بازی میکنی؟ الان هم استعلام که نداری. آقا فردا این آقای ساشا رو میکنه از بازی بیرون. آقای ساشا مافیاست. آقای ساشا مافیای بازیه. متوجه یا نه؟ مرسی. نه. متشکرم. تصویرت رو ببند. شب تصاویر بسته. مواظب مایک و تصویرتون تو فاز شب باشید لطفاً. تو نگاهت عشق رو دیدم، تپش قلبو شنیدم، توی جاده های احساس من به عشق تو رسیدم، توی جاده های احساس من به عشق تو رسیدم، تو کتابا عشق رو خوندم، عکس خورشید و سوزوندم، جای خورشید تو کتابا نقش چشماتو نشوندم، جای خورشید تو کتابا نقش چشماتو نشوندم.
متشکرم. گروه مافیا لطفا دیگه چت نکنید. با اعلام من 3 2 1 روز تصویر بدید. مرسی. در روزی که گذشت خداحافظی کردیم با محمد رضا و در شب گذشته خداحافظی میکنیم با رؤوف. رؤوف جان تصویرت رو ببند. ممنون در جمع ما بودی. از سمت آقای برات به سمت عدد بیشتر بدون چالش. خب مشکل آخه. ساشا به نظرت هفته هشت میتونستم با هم دیگه چین مثلا درگیر باشن که دو مذاکره نداره که بین 58 دیگه من صحبتشون گوش کنم نظرم خودش شد. مافیا بودی کاری کردی که مذاکره کننده بره یعنی بین من رو کرد خودم شهروندم خودم شهروندم. آره امروز هم من تو 4 تا رأی نمیدم چون نفهمیدم 58 کی مافیا بودم نبودم هر کدوم شهروندی با دایی ساشا دست بود. به نظرم مرسی. قطعی شهروند. متشکرم. فراز. ببین اول از همه که چون زره پوش تو بازیه به نفعتونه که شهروند یا مافیا رای بدید، چون یا زره پوش از بازی میره بیرون، یکی شهروندی شو میشه، یکی از بازی میکنید بیرون. شهروند یا مافیا بخوان شات بزنن، زره پوش هم امکان شات زدن دارن. این یک. دو، ببین آقای براس من نمیگم من که تو بازی شهروند هست همتونم. چرا؟ ببین نمیدونم ساشا یه دقیقه گوش رو من بکن. این معارفه من پارتیزان چه تارگتی زد که من تارگتش کردم؟ گفتش که خدا تو بازی شهرونده به غیر از سایده 2 بین 3 و 4 تو بازی مافیا داشت، یعنی 2 تا مافیا داشت، بقیه هم تو بازی کاور کرد. درسته؟ شات مهدی دهباشی به نظرم شات موزه پارتیزانه. آره مرسی. یعنی پارتیزان به نظرم مافیا آخره. آرتیزان ترن شماست. خیلی خوب. آقای فراد نظرت من مافیام دیگه درسته؟ آره یعنی برات و عمو ساشا رو شهروند داری دیگه. پس من به رؤوف روزیه گفتم نمیذارم خش بخوره. این عمو ساشا شهروند بهش گفت نه یه روز بهش مهلت میدم. من با یارم چش باز کرده بودم، تارگتش 2 مذاکره بوده درسته؟ گفتم بازم فردا هم نمیذارم تارگتش کنی. بعد دوها رو فروختم این پوست خیار. فردا این نوحه داشته میرفته بیرون، فورس تارگتش مهدی دهباشی بوده. گفتم نوحه رو نکنید بیرون، این هفته رو بکنید بیرون. نوحه آتش مرسی. شهروندی داره. آره هفته هم دیروز فروختم. متشکرم. مرسی. دایی ساشا ترن شماست. من فکر میکردم رؤوف و مهدی دهباشی لذت گیم دادن به ما، ولی یه گندی زدیم روز 2 بازی. شات مهدی دهباشی که شاتی بود که مثلا شانسشون برای برد بود که بشینه. آیه فراز شات موزه دادن به کسی نبود و همچنین چیز، یعنی از رأی 2 فقط داره شات میشه. بازی که باید بره کیاس، اصلا مهم نیست زره پوش داریم یا نداریم. ببین فراز جان شما با این اشاراتت که خودت زره پوش نمیتونی باشی، درسته؟ چون که نمیتونی باشی دیگه، پس بذار بره کیاس. احتمال داره من هم نباشم. حالا فکتا رو بیارم. جایی که من گفتم 2-7 باید بیام بالا، های برات میدونی دلیلش چی بود؟ یه فکت خیلی سالم هم آوردم اونجا. گفتم 2 داره از 1 تارگت میخوره، 7 داره از 6 تارگت میخوره. اینا نمیرن مسیر خودشون سایدشون رو باز کنن، جفت دارن میرن سمت که آقای پارتیزان رو تارگت کنن. گفتم اینجا ایراد داره که پس این دوتا میتونن چین مافیایی باشن. این فکت معمولا میشینه که این بازی هم نشه. بذاریم مرسی. بره کیاس. متشکرم. 4 نفر هستین. 2 رای دفاع 2 رای ودا. رای از سر صحبت آقای برات. رای برای برات 1001 1002 1003 1 رای. رای برای فراز 1001 1002 1003 1 رای. رای برای پارتیزان 1001 1002 1003 1 رای. رای برای دایی ساشا 1001 1002 1003 1 رای. شب تصاویر بسته. شب. on me. Live life of a thug nigga until the day I die. Live life of a boss player. All eyes on me. Live life of a thug nigga until the day I die. Live life of a boss player. It's even getting hot. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player. It's even getting hot. مرسی. گروه مافیا لطفا چت نکنید. با اعلام من 3 2 1 روزه.
تصویر بدین. در روزی که گذشت آقای پارتیزان تصویر بده. آقای پارتیزان تصویر. مرسی. در روزی که گذشت با کسی خداحافظی نکردیم، اما در شب گذشته خداحافظی میکنیم با دایی ساشا. دایی ساشا تصویرتون رو ببندین. وای مامان چه خوشگل. کیاس مایکاتون رو باز کنید، 2 دقیقه صحبت کنید. پارسا گوش شقه بکن. دوتاتون تو بازی تو دفاع بودید روز یک با اون 2 که تو بازی مافیا بوده. 2 4 8 با این 7 تو بازی مافیا بودن. یعنی 2 تا مافیا حداقل تو دفاع بوده. شما تو دفاع بودید. من تو بازی شهروند هستم. مثلا شهروند مشترک تو که من میشم. این یک. من آز مافیا اینه براتم دارم میذارم. تو بازی میگه مذاکره کنن تو بازی نیستش. من که شهروند مشترکم. حرف بزنید شما. آیه فراز عزیز آیه شهروند مشترک این 2 مافیا بود یا با نه؟ 6 یه لحظه اجازه بده. آیه شهروند مشترک 2 مگه مافیا نبود؟ این 2 مگه مافیا نبود؟ آفرین. این 7 مگه مافیا نبود؟ من برای 2 تا یارم نفر چهارم اومدم تو دفاع. 2 هم مذاکره کننده بوده. خب 4 کیا رای دادن؟ تو باید بگی تو بازی، پس باید بگی بین این 2 و 7 تو بازی باید بگی 2 تو بازی مذاکره کننده بوده دیگه که به تو رای دادن. پارتیزان پس 4 تو بازی مافیا میشه دیگه. رو مذاکره کننده کی کاور آقا چی؟ من گذاشتم رؤوف گذاشتی. رو مذاکره ببین 2 کی رو تو کاور بازی بوده؟ رای شما حق دوهاش نمیخواد کیا بزنید به بودن؟ شما دو تا رای دو بهش من دادی گفتم درسته؟ مرسی. منو شهر گفتم حرف بره به می‌زنم. ساعت دیگه. متشکرم. مرسی. آقای برات شهروندتون. آقای برات شهروندتون. 8. فراز جان شهروندت. منم میدم به 8. آقای پارتیزان شهروندتون. دوتاتون دادیم به 8 دیگه. 2 دوست تصاویر بسته. 2 دوست تصاویر بسته. آقای پارتیزان شهروند مشترکتون، لطفا نقشتون رو بگین. 20 ثانیه بلند بلند فکر کنین شهروندتون رو انتخاب. من زره پوش بودم. چقدرم خوب بودم. یعنی 2 رو گرفتم. 7 اومدم بگیرم بیرون بکنم بیرون. فک شهروندی 9 آوردم. فرداش 7 کردم بیرون. به 1 گفتم به 10 نزن. خدایا خداوندا. ببین 4 2 مذاکره بوده. 4 اگه مافیا بوده نمیگفته بیا 2 رو بکن. رؤوف بهش گفته شهروند. باشه بهش مسیر نداشته. ساشا من به 4 دست میدم. باخت مهم نیست. شهروندتون شماره 4. شما به درستی با مافیا ساده بازی دست دادین. تبریک به گروه خوب مافیا. خسته نباشید به گروه خوب شهروند. من نقشه رو براتون میخونم. مایکو میدم در اختیار داورای عزیز. تبریک به هر دو سایت. آقای رؤوف خبرنگار فوق‌العاده خوب بازی. آقای حسین مذاکره کننده بازی که فروخته البته یاراش نفروختن. بنده خدا با رأی 5 تا شهروند رفت بیرون. خانم یسنا شهروند ساده، برات مافیا ساده، آقای فراز شهروند ساده، آقای مهدی پزشک بازی که خوش و سیو نداد، محمد رضا رئیس مافیا، آقای پارتیزان زره پوش که خیلی فیر بازی کردن اصلا به نقششون نزدیک نشدن، خانم هدا کاراگاهی که اصطلاح محمد رضا رو داشت بهش گفت شهروند بازیه و دایی ساشا که شب اول اسنایپر بود شات نزد، شب دوم گادفادری رو زد که دیگه استلامش تو بازی بود با فکتای درست بهشون تارگت زدن دیگه. اکت شب مهدی دهباشی که رؤوف رو سیو داد، خودش رو سیو نداد و همینا. بچه من مایکو در اختیار آقای اشکان قرار میدم. یکی از بهترین داورای ما که در این تورنمنت همراه ما هستن. تو بازی اول نبودیم خدمتشون. اشکان جان صحبتی داری بفرمایید. بریم برای تحلیل. اشکان جان عزیزم صدات بسته است. صدام بسته بود. آره بفرما الان. مرسی مهسا جان روایت کردی. بچه خسته نباشین. تبریک میگم به تیم مافیا، خسته نباشید میگم به شهروند. بازی جالبی بود. من
بازی روز یک رو دیدم گفتم عمرن مافیا ببره. یعنی تیم یه جوری تحت فشار بود که گفتم دو میره اسنایپر هم میزنه و یه مافیا فردا دیگه کاری نمیتونه بکنه تو بازی. ولی خوب شات میزدن، باری کرده شات هاشون خیلی خوب بود. شات های خیلی درست، با شات های درست بازی رو بردیم. به نظرم انقدر شاتاتون درست بود. من به نظرم هدا حق بهت میدم استلامت رو گرفتی شهرونده، ولی جای کاور با حرفایی که میزد جای کاور نداشته ها. یعنی حرفاشو یه ذره بیشتر گوش میدادی. ببین عزیزم این خودش داره میگه یک مافیاست، شما کاراگاهی چجوری فهمیده یک مافیاست که دورو کرده بیرون؟ چه شکلی فهمیده؟ خب دیگه نباید تو دفاعت بگی، تو دفاعت حداقل بهش نگو که کارت شهروندی 2000 ارزش نداره. کارت شما مافیاست، کارت شهروندی چیه؟ خوب بازی که محمد رضا هی ملق میزد اینا بیشتر به شهروندیش میرسیدن، هی ملق میزد تو نقش گاد داده. آقای فراز من از شما امتیاز کم میکنم تو 4 نفر از سلب نقش کردی از خودت. برای چی سلب نقش میکنین؟ شما زره پوش نیستی دنبال زره پوش میگردی؟ خب بازی این آنفیره، اصلا نباید بگی. یعنی چی من دنبال زره پوش میگردم؟ فکتی مافیاتو پیدا کن. خب معلومه تو دیگه زره پوش نیستی، میرسن به شهروندی دیگه. زره پوشم که نمیتونه بگه من زره پوش نیستم. خود ساشام که میدونه من خودش اسنایپره، بازی براش در میاد دیگه. نباید این حرفو میزدی به نظرم. خسته نباشین، بازی قشنگی بود. بفرمایید. مرسی اشکان جان. نیایش جان، حمید جان صحبتی دارید بفرمایید بریم بر تحلیل. من سلام میکنم اول بهتون، قبل بازی که سلام نکردم. خسته نباشید میگم به همتون، بازی قشنگی بود. منم فکر نمیکردم که مافیا بتونه این بازی رو ببره. به نظرم که خوب بود. یعنی آقای برات خوب پارو زد، بازی جذابی بود، شهروندم خوب بود. یعنی ولی جای تحلیل داره. یعنی میتونستین به خانم هدا فرصت بدین، چون دیگه دفاعیه آقای محمد دیگه خیلی بد بود. یعنی تو روی اون دفاعیه میتونستین یه فرصت به خانم هدا بدین. به نظرم آقای پارتیزان خیلی خوب بود، هم آنفر بازی نکرد، هم اینکه روز قبلی که شما خانم هدا رو دادیم بیرون فکت شهروندی های هدا رو آورد. شما به رأی تأخیری خانم هدا رو کردید بیرون، رأی تأخیری آقای برات رو ندیدید. روزی که محمد رضا رأی آورد اصلا بعد از اینکه شما کامل رأی دادین همینجوری اصلا دلش نمیخواست رأی بده، با ناز آورد بالا. یعنی دوست نداشت اصلا رأی بده به آقای محمد رضا. رأی تأخیری به مافیاش رو مافیاست دیگه. این فکت که ولیده، که خیلی عجیب بود که شهروند اونجا ذهنش به این اصلا نرسید. یه جایی هم بالا بازی کردن دیگه، اونجای بازی آقای فراز کار اشتباهیه. شما انقدر میخوای ذهنتو به چرخونی، یه ذره اگر آرومتر بودی بازی رو قشنگتر مرور، همون روز قبل رو قشنگتر مرور میکردی، به شهروند قطعی بودن آقای پارتیزان قطعی میرسیدی. چون پارتیزان کسی بوده که گفته آقا 9 نره 7 بره دیگه. اینکه باید یه ذره یه جاهایی باید آروم باشین، بازی رو قشنگتر، حتی روز قبل رو فقط قشنگتر بهش فکر بکنین. بازی قشنگی بود به نظرم. مرسی حمید جان عزیزم. همه سلام میکنم به همه پلیرهای داخل بازی. یه خسته نباشیدم میگم به محسن عزیز بابت روایت، یه خسته نباشید به داورای عزیز بابت اینکه بازی رو تماشا کردن. دمتون گرم. فقط یه نکته رو بگم، بازی میتونست برای شهروند به نظرم خیلی راحت‌تر پیش بره. کجا؟ جایی که باید یه سری اتفاقات افتاده بود بین 2 4، ارزم به خدمتتون 7 و 8، جایی که پارتیزان روز یک گفت به نظرم بین 2 3 4 7 چین نشسته و زیر بار فشار تارگت رفت و اومد توی دفاعیه در عین نوآوری. جایی که داشت تارگت فقط از این 3 نفر میخورد اومد توی دفاعیه. تارگتش کی بود؟ تارگتش دویی بود که مافیا بود. یعنی کاش اون روز بعد هم با پارتیزان بازی میکردید، میگفتید پارتیزان سایدتو تو بازی باز بکن. یعنی اگر با پارتیزان تو بازی میکردید خروجش میشد نتیجه خروج های محمد رضا. نهایتش هم شما میتونستید به مافیای آقای برات یه جای بازی برسید. میگم بازی برای شرفن از اونجا گره خورد که خانم هدا از بازی خروج پیدا کرد.
دم تیم مافیا گرم، خیلی خوب بودن، خیلی عالی بودن. با وجود اینکه مذاکره کنندشون روز یک از بازی خروج پیدا کرد ولی تونستن بازی رو ببرن. من هم مثل دو داور دیگه فکر نمی‌کردم که مافیا آدز برد داشته باشه. جایی که فکر می‌کردم خود مهدی که پزشکه حداقل خودش رو سیو بده شب دو، سیو نداده بود دیگه. بازی خوبی بود، من که لذت بردم. امیدوارم شما هم از بازی خودتون لذت برده باشید. آقای فرهاد هم براشون مشکلی پیش اومد، به ما اعلام کردن که بازی رو میبینن و امتیازات رو با شما اعلام میکنن. بفرمایید خانم مهسا. مرسی حمید جان، مرسی اشکان جان، مرسی نشان. بچه من تحلیلی که میخوایم بکنه 1 دقیقه میگیرم. بازی بعدی قرار ساعت 10 ران بشه. لطفا تو 1 دقیقه جنبندی بفرمایید. یسنا جان بفرمایید. مرسی بابت روایت اشکان جان، حمید جان، نیایش جان، مرسی. تبریک میگم به تیم مافیا، خسته نباشید میگم به شهروند. خیلی راحت میتونستی، یعنی من خورده ای که از مهدی دهباشی داشتم، یکی این که با دستش همه جا رأی دادم، حداقل باید سیوم میکرد. تو خودتو چرا سیو نکردی؟ خب مهدی اونجا اصلا نباید خانم هدا رو به نظرم میدادیم بیرون. من خودم می اومدم بالا رای تأخیری آقای براتو میگفتم. پارتیزان سوپر بود تو این بازی. فراز مگه میشه اونجا با پارتیزان دیالوگ نکنی، بگی که من شهروند مشترکتونم؟ پارتیزان چین زده 2 3 4 7، گفته اینجا چین مافیاست. گفتم آقای پارتیزان اوکی، من شهروند، برو همینجا تارگت بزن. حتی من اونجا پارتیزان به خاطر که منو بردی تو چینت بهت مشکوک شدم، گفتم مستقلا مافیای خودمی، ولی رؤوف و شهروند داشتم. یعنی اصلا اونجا فراز باید فقط اینو در نظر میگرفتی که آقای پارتیزان لوکیشن 2 تا یار داده بهت. با رول مافیا دیگه سود که نمیکنه، هیچ سقوط هم میکنه بخواد لوکیشن 2 تا یار بده. مرسی پارتیزان خوب بودی. مهسا جون بازم دستت درد نکنه. عزیز دلی. مرسی عزیزم. هدا جان بفرم. بچه تبریک میگم بهتون. روز یک که من فقط به این آقای 4 رأی دادم. معارفم این بود که محمد رضا مشکوک ترین پلیر بازی آقای برات رو تارگت که آقای برات کارت مافیاییش رو بهمون نشون داده، چون فهمیده دیسلایک باید بده به کسی که فشار گذاشته روش. این روز معارفه من بوده. روز یکم من گادفادر رو خواستم بکنم بیرون، هیچ اشتباهی تو بازی نکردم. به نظرم 2 بازی میرفت رو میخون مافیا، گرچند که خودم من بهش رأی دادم. یه دک میشدن شهروند، یه دک شهروند رو دستمون میموند. این شد آخر عاقبت بازیتون که مافیا هم بازی رو بردن. این محمد رضا رو ببینید، محمد رضا یه نفر رو اینجوری تارگت کرد. من دیوونه میوونه نیستم برم کاورش کنم، حتما یه اصطلاح منفی چیزی دارم. بهتون اینو گفتم، اومدم هم هی فک شهروندی براش می آوردم. گفتم به نظرم با رول مافیا دیگه تحت فشار نمیاد درم تو صورت یارش بکوبه بهش بگه شهروند. میخواستم ببینم شما چه در واقع ریاکت هایی نشون میدین. اونجایی که محمد رضا دربارش رو داد به سیت شماره 10 که کارت مافیاییشو نشون همتون با هم دیگه داد، چون من یه نفر بهش گفته بودم شهروند، برشه درصد از شهروندی گذاشتم. دربارش رو داد به کسی که قرار بود منو بازی بکنه بیرون. اونجام باهاتون دیالوگ کردم، اول از همه با محمد دهباشی دیالوگ کردم. گفتم آقای دهباشی من اشتباهی تو بازی نکردم، به نظرم این هفته مافیا بود، من خواستم 7 بکنم بیرون. یه دک گفتین شهروند، بهش گفتین مافیا، چیزی از توش در نمیاد. الانم این آقا حتما مافیاست که منی که داشتم کاورش میکنم به یکی درباره داره که بازی امروز پس شهروند حتما به 7 رای میده. من اشتباه بفهمین که منم اشتباه نکرده بودم، من خواستم یه مافیا دیگر رو بازی بکنم بیرون، رأی 2 هم داده بودم بهش. میدونین چی بهتون میگم؟ من اصلا هیچ اشتباهی نکرده بودم، 2 تا مافیا تو معارفه با فکت درست تارگت کرده بودم، همش هم داشتم دیسلایک میدادم به 2. میگم من فرگوسنم 2 دسته دیسلایک میدادم. خب پارتیزان ذهن منو میریزی به هم، اسم منو اصلا میاری، من تمام مسئله لایک و دیسلایکم با تو یکیه به نظرم 2 اصلا، ولی به نظرم مافیا ساده بود، من اصلا مرسی بهش هدا نگفتم جان عزیزم. شهروند. مرسی مرسی به قشنگ. نظرم 7 اوکی. مرسی آقای محمد رضا. خب خسته نباشید، هم به شما خانم گرداننده، هم به داورا، هم به شهروندا. تبریک به سایدمون. وای برات چرا اینجوری بازی میکنی رو بلاند؟ نمیدونستم فکت شهروندی تو بیارم یا فکت مافیایی تو بیارم. خیلی بد بودیم، هم بلایند هم روز یک. من خودم با کارت مافیا
با کارت گات هر کاری کردم که اقلا من شو بشم، من بیام بالا این مذاکرهمون بشینه، ولی خب نشد واقعا. این سیت 8 سوپر بود، واقعا سوپر بود، واقعا سوپر بود. آقای پارتیزان گفت که توی 2 3 4 8 چین نشسته، واقعا هم چین نشسته بود. اونجا دیگه چی بگم آخه. نه اتفاقا کار خوبی کردی به من رأی دادی برات، کار خوبی کردی، بازی رو در آوردی. بهت گفتم این خانم هدا مافیاست. بعد ما داستانمون هم این بود، این برات به من گفت که توی گروه به مهدیده باشی نزن. گفتم من باید بزنم، من بهش باختم، این بازی رو باید ببرم. نیستش، حالا رو مید 1-1 شدیم. ولی آقا دیگه ببخشید دیگه، اگه تارگت زدیم، اگر که یه سری دیالوگا کردیم واسه کارتمون بود دیگه. همه عالی بودن، آیه پارتیزان آیه ساشا. من دیروز تا 5 صبح داشتم بازی های دیشب رو نگاه میکردم. این آیه پارتیزان، ساشا، این خانم یسنا، اینا رو داشتم بازیشو نگاه میکردم. مرسی عالی مرسی. بودین، خسته هم نباشین. تبریک بازم به سایت خود. متشکرم. مرسی عزیزم. رؤوف جان. نباشید به شهروندا، تبریک به مافیا. من اگه تو باز بودم به 4 دسته با 4 دسته میدادم. همتون فکت شهروندی داریم، من عمرم با 4 دسته میدادم. نگاه کن اونجایی که توی ترن خود اون کیاس، زمانی که اینجوری فکر کرد با 5 دستات، 5 داشت تارگتش میخواست با تو دست بگیره دیگه. چون معلوم بود همتون به بود بذار فکت شهروندی داریم. این فراز، من که آره 8 باید با 5 دست میداد دیگه. فراز اصلا شو کرده بود موقعی که مافیا میشه، اصلا الری میزنه مثل شماره 7. اصلا یه بر دیگر رو میگیره میزنه کوچیک. آره اصلا یه بر دیگر رو میگیره. من حتما داشت فراز دست میدادم، با وجود که گفتم میخوام اصلا رهاش کنم، خودتون میدونین، چون من میشناسمش دیگه. یعنی هر موقع داره تارگت میزنه اونا رو میگم شهروندن. 2 تا شهروند تارگت زد، بلند شده کاور 7 رو گرفته. اصلا این داستان داره فراز خودش یه سبکه. بعد من نمیتونستم واقعا چین بزنم، چون با 4 دیالوگ کردم، گفتم 4 باید رأی بدی بده. یعنی من مجاب کردم یارش رأی بده به یارش. من اونجا فورس داشتم فقط یه مافیا گرفتم بکنم اینو پوینتم از بازی بگیرم. خب 2 زمانی که من 4 تارگت زدم به شما، بعد به 2 تارگت زدم به تو، خورده گرفتم چرا شماره 1 برات مافیا ساده نیست ولی من برات مافیا ساده بودم. جانم. متشکرم. مرسی. anyway تشکر از بچه ها، ممنون خانم مهسا، ممنون از مرسی داورا که عزیزم. دیدن بازی. متشکرم. مرسی، مثل همیشه عالی بودی. دایی ساشا بفرم. محسن جان، هم از شما داورا، اول سلام کنم اشکان، خوشحال شدم دیدم داورا و تمام رفقا توی این گروه مافیا استار. تشکر میکنم، موجب شدن که دوستای جدیدی هم پیدا کنم. من یکم میخوام برعکس همه حرف بزنم، چون هم به نظرم مافیا خوب بود، هم شهروند فوق العاده. یعنی شهروند به یه مو، تک تک شهروندها خوب بودن. خدا به اشتباه چنج شد، خدا به اشتباه چنج شد. یعنی چیز بود، بازی رو شهروند به یه سیو به نظرم باخت. مهدی دهباشی هر کس پزشک بود اون روز با اون وصیت خدا مهدی رو سیو داد. چون خدا که رفت مهدی شاد شد، من گفتم خدا پزشک بود و اینه من تو 4 تا فشار رو میبردم براتی که میگفت من کاراگاه بازیم. برات داشت میگفت من کاراگاه بازیم، ولی خورده به هیچ کدوم از شهروندا نمیشه گرفت. مسیری هم من اشتباه رفتم از تک تکتون عذرخواهی میکنم. معارفه هممون خوب بود، من اجماعم هم درست بود. یعنی مذاکره کننده گاتفادر رو درست آوردم بالا. فکت مذاکره کننده دورم گفتم بهتون که ایشون فقط دفاع دنبالش بود، خواست عقب بازی رو نگه داره، نمیخواست بازی رو به جلو بره. دمتون گرم، عذر میخوام از تک تکتون. مرسی دایی ساشا، عالی بودی مثل همیشه. فراد جان بفرم. آها نه، آقای پارتیزان دیگه، آقای پارتیزان بفرم. بازی که بازی قشنگی بود.
ببین رؤوف یه چیز بهت بگم، وقتی 3 بار 5 منو داره چین میکنه من مجبورم نیستم باش دست بدم. بازی تورنمنت دیگه. من فکر کنم فریز شدم. صدا میاد؟ بله بله صداتون میاد آقای پارتیزان. آقای پارتیزان هستین؟ برات جان صحبت کن، چون چند دقیقه دیگه باید دکو خالی کنی تا آقای پارتیزان بیاد. بله، به ساعت جمع نزدیک میشیم برای بازی بعد. مرسی مهسا جان، اول بابت روایت. خسته نباشی. تبریک به یاران قسمت شهرونده. تشکر می‌کنم از داور آقای اشکان، خانم نیایش و فرهاد عزیز. بازی سختی بود واقعا برای ما. خیلی سختی بود. معارفه حسین معارفه خوبی نداشت. باید داشتم مذاکره باشه اینجوری سرش بود. گفتم حداقل برم تارگت موزه نگیره. روز بعدش هم خیلی بد. داشتم مسیر دادم و یک تارگت گفت فلان کن. من میرفت در دیوار تارگت می‌زدم. آقای پارسان که خیلی خوب یک دعوت چه رو زد. محمد رضا داداش مرسی که شات‌ها رو مشورت می‌کردی، وقتی میگفتم میزدی داداش. آره قبل شات آره. این خوب بود، شات‌ها نشست خوب بود. ما تا قبل از این دیالوگ شماره 5 من 5 رو زره پوش داشتم واقعیتش. اون دیالوگی کردش که من نمیدونم رای 4 تا گفتم که زره پوش نیست. آره زره پوش نیست. دایتا شما به زره پوش نبود. گفتم دایتا رو بزنم که شاید هم بشینه. یعنی به محمد رضا گفتم مهدی دلپاشی رو بزنیم بره بازی رو بردیم. آره گفتم احتمال داره ذهن مهدی برگرده. گفتم مهدی رو بزنیم بازی رو بردیم که شاید اون نشست. بازی خوبی بود. مثلا تو بازی یاد گرفتم. تو تورنمنت کلا شهروند بازی برای سخت‌تره. من بازی قبلی شهروند بودم، مینگذار بودم. 3 4 تا شهروند بود یک ما رو گردن گرفت. دفاع اومدم واسه تا رای نشستم. آره خیلی اذیت شدم با کار شهروند. ولی این بازی نه، اصلا کلا مافیا راحت‌تر بود. بعد از یارا من به 2 رای ندادم، محمد رضا به تو هم دیدم 3 تا رای آورد داداش، رای تأخیر رای 4 رو دادم، یعنی نمیدادم، یعنی اگه رای نمیداد به تو رای نمیدادم داداش، دیگه رای 4 رو دادم که فقط بگم ما هم هستیم، فردا بتونم پارو بزنم و اینا نمی‌خواستم به رای بدم. مرسی بابت وقتی که گذاشتیم. متشکرم. مرسی بچه. آقای پارتیزان بفرم. بازی که بازی قشنگی بود. من واقعیتش رو بخوام بهتون بگم، از شهروندی رؤوف، از شهروندی بقیه من تونستم نزدیک به چین بشم. یعنی میخوام بگم مافیا شو بود یا مثلا چیز دیگه، اصلا این همچه حرفی رو نمیزنم. مطمئن بودم مثلا 10 شهرونده، مطمئن بودم 9 شهرونده، مطمئن بودم 1 شهرونده، مطمئن بودم مهدی دهباشی، اینا رو مطمئن بودم. کاش زره پوش نبودم، چون زره پوش نبودم خیلی راحت‌تر ساید میگرفتم، گردم میگرفتم. یه جای بازی هم دلم شکست، یعنی واقعا دلم شکست. من تو عمر مافیاییم با پوزیشن شهروند به شهروند التماس نکردم. تو این بازی من به شهروند التماس کردم. این از این. ساشا یه چیزی بهت بگم عمو ساشا، کاش که اون زمانی که ما 7 تا دادیم بیرون میزدی، یعنی شات میزد اگه اسنایپر بودی. بازی هم بازی قشنگی بود. بازی هم بازی قشنگی بود. منتها قشنگی بازی بود که واقعا فیر بود. فیر بودن بازی خیلی آقای برای من مهم پارتیزان بود. هم شاتو تو دایی پوزیشن ساشا زده بود، گادفادر رو زده بود. دایی ساشا گادفادر رو زد که فهمید 7 مافیای بازیه. نمیدونم. من بین فراز، آره من سخت بود برام. یعنی فکت بازی میده تا به من داشت تارگت میزد. فرداش هم داشت به برات میگفت شهروند، به من تو کیاس به برات میگفت شهروند، به من داشت میگفت. یعنی بازی برام سخت بود.
حالا ان شاء الله همتون صعود کنین، حداقل کسایی که من دوست دارم صعود کنن. بازی خوبی بود، خسته نباشید. اگه میشه فقط نمره رو خانم نیایش بده، چون نمره هاشون بالاست. آره خوب نمره میدن ایشون، من جدول اکسل رو دیدم. آره نمره من رو بده کلا خانم نیایش بده. خسته نباشید. مرسی دختر پسرای عزیز، امیدوارم همیشه بدرخشیم. در مرحله بعدی ببینیمتون. لطفا لینک رو ترک کنین. بازی بعدی ما به زودی برگزار خواهد شد. مرسی از همتون.